مثلا پویان مختاری رو که مثال بزنم برات، این با داداشش دزد دیواررو بودن، برندشون هم هست. الان دیگه پویان مختاری اون پویان مختاری 5 سال 6 سال پیش نیست، میلیون ها دلار پول داره، حاکمیت داره شل عمل میکنه یا اینگیج شده با این مسئله که واکنش بهش نشون نمیده. یه کلیپ میاد فرداش طرفو میگیرن، ولی کلاهبردار میاد ما التماس میکنیم دست بهش نمیزنن. مجرمت بلند میشه میره ترکیه، بلند میشه میره امارات، هر جور کلاهی میخواد سر هر کی میذاره و ساختار اونقدر در سیاست هم فشل عمل کرده که با هیچ کدوم این کشورها ارتباط نداره که مجرمشو برگردونه. شما تو کشور خودت که رسانه‌ها رو نگاه میکنی که قوی دیگه، همه دنیا دست شماست و میخوای کاخ سفیدم حسینیه کنی و اینا رو ولش کن. شما برای اینکه بدونی چه بلایی سرت اومده، برو همین ترکیه ببین شماره حساب برات باز میکنن یا باز نمیکنن. حالا وسوسه هم شده، پیشنهاد وسوسه انگیز بهت دادن؟ ما هم از سرسخت ترین کیسی که باهاش سرپنجه شدی کی بوده؟ ماکان آریا پارسا میثم شکری سازه که از دوربین فیوز یه جمله بهش بگی. بری سراسیا به کرمان، یه قبر رو بهت میگم، میری میبینی یه آدمی اونجا خاک شده که اون آدم 2 تا بچه داشت و فقط به خاطر اینکه از اون کشور دفاع کنه دوچرخش هم فروخت و رفت و الان اونجا خوابیده. جوابش اونجاست، من نمیذارم تو در بری. حالا تمام جمهوری اسلامی رو به خط کنی، اینور تمام قوه قضاییه آمریکا رو هم به خط کنی، ترامپ هم به خط کنی، تو در نمیری. من هستم. فرض کن یه کلاهبرداری رو کشف کردی. حالا یا اتفاقی یا با توجه به تخصص و پیگیری که داشتی. فرقی نمیکنه. کلاهبرداری که زندگی هزاران نفر رو داره نابود میکنه. میتونه یک طرح پانزی باشه، یه شرکت پوششی باشه، یه باند سازمان یافته پولشویی باشه، هر چیزی. ولی تو در امانی. چون حالا یا به واسطه رانتی که داشتی یا به واسطه تخصصی که داشتی، در جریانی که همچین کلاهبرداری در جریانه و خب از خودت مراقبت میکنی. سوال اینه که چه میکنی؟ صداشو در میاری یا میگی به من چه؟ بذار سناریوی دیگر رو در نظر بگیریم. تصمیم میگیری افشا کنی، ولی درست قبل از اینکه دست به افشاگری بزنی و مستندش بکنی، بهت پیشنهاد رشوه و تطمیع داده میشه. میان که تطمیعت بکنن، میان که بخرنت با رقم 10,000 50,000 100,000 دلار، نه ها، میلیون دلاری، اونقدری که زندگی تو قشنگ جابجا بکنه، زندگی خاندانت رو هم جابجا بکنه. بهش فکر کنید، خیلی ساده بهش جواب ندید. قبول میکنی یا ادامه میدی؟ حالا سناریوی بعدی، تصمیم میگیری افشاگری بکنی و اون پول رو قبول نکنی و فردا صبحش که از خواب بلند میشی، تو گوشیت پیامی رو میبینی حاوی این متن که یا دست برمیداری یا عواقبش رو میبینی و اون آدمی که چوبلای چرخش کردی اونقدری زور داره که وقتی بهت میگه عواقبش رو میبینی، عواقبش رو بهت نشون بده. تصمیمت اینجا چیه؟ ما همیشه فکر میکنیم این اتفاقات تو فیلم ها میفته، ولی واقعیت اینه که اینجوری نیست. حقیقت اینه که تو دنیای امروز، توی بستر اینترنت، توی سیستم های بانکی، توی تراکنش هایی که هر روز انجام میدیم، بازی هایی به مراتب بزرگتر از چیزی که تصور میکنیم در جریانه که اتفاقا ممکنه ما روحمون هم خبر نداشته باشه. پشت اسمای بزرگ، پشت شرکت های بزرگ به ظاهر قانونی، پشت تراکنش های میلیاردی، پشت کلیک هایی که حتی صداش رو نمیشنوید، پول های کثیفی جابجا میشه. پول‌هایی به زور از جیب‌ها برداشته میشه، پول‌های نادانسته از جیب‌ها برداشته میشه، بدون اینکه حتی یک قطره جوهر روی دست اون کلاهبردار بمونه. ولی خب کمتر پیش میاد، ولی پیش میاد که آدم‌هایی پیدا بشن، تصمیم بگیرن به جای اینکه تماشاچی باشن، وارد این بازی بشن. مدارک رو جمع بکنن، شواهد رو مستند بکنن، ارتباط‌ها رو کشف بکنن، اسمها رو بیرون بکشن، سکوت نکنن. آدم‌هایی پیدا میشن که به جای سکوت تصمیم بگیرن، حرف بزنن، وارد این بازی بشن و البته تاوان بسیار سنگینی که دارن پرداخت بکنن. ممکنه تحلیل تو این باشه که یک آدم باید دیوونه باشه از اون پیشنهاد وسوسه انگیز تطمیع بگذره، یا حتی دیوانه تر که جلوی اون تهدیدات بایسته و خودش رو صرف این مبارزه بکنه. من به تحلیلتون احترام میذارم. قطعاً که این آدم مظهر شرافت باید باشه که این کارو بکنه. اما اگر احساس هم میکنید که باید دیوونه باشه، باید بهتون بگم یکی از شریفترین این دیوونه ها
مهمون فیوزه. سپاسگزارم ازت محمد جرجندی عزیز، دعوت من رو به فیوز پذیرفتی. من مهمونای متعددی داشتم تو فیوز. ممکنه کسب و کار ویژه‌ای داشته باشن، هنر ویژه‌ای داشته باشن، یا اصلا برای خود من به شخص خیلی مهم بوده باشن، ولی به ضرس قاطع مهمترین مهمون فیوز برای جامعه شمایی. و از اینجا دلم میخواد باید شروع کنم که موتور محرک چیه؟ چی باعث شده اصلا وارد همچین بازی بشی؟ خب سلام آرش، خیلی ممنون از اینکه منو دعوت کردی تو برنامه‌ات. خیلی متشکرم. امیدوارم که برنامه خوبی بشه. بعد ببین، سوال اولت اینه که موتور محرک چی بود. خیلی میتونه خیلی نکات باشه، ولی مهمترینش این بود که من واقعا نمیدونستم که این اتفاق داره میفته و وقتی که فهمیدم که این اتفاقات داره میفته و دیدم که چقدر سیستم داره فشل عمل میکنه، بیشتر انگیزه گرفتم که ما باید یه کاری بکنیم. یعنی وقتی که حاکمیت یه کاری نمیکنه یا اگه میکنه فشله، یعنی عملکرد مثبتی نیست، بالاخره ما باید یه کاری بکنیم دیگه. و من خب توی یه حوزه‌ای هم یکم سواد داشتم که به درد اینجام میخورد، لذا آروم آروم اومدیم و شروع کردیم در مورد این جرایمی که داری شما الان میبینی صحبت کردن. یه کاری هم بود که من میتونستم از امریکا برای ایران بکنم. یعنی شما بعد از اینکه مهاجرت میکنی به این فکر میکنی که دیگه هیچ کاری نمیتونی بکنی، معمولا هم نمیتونی کاری بکنی. شما مثلا اگه نجار باشی دیگه باید بری آمریکا نجاری کنی دیگه. ولی وقتی که کارت اینترنته اون مرزه رو نداری و شما احتمال این که بتونی مفید باشی همچنان برای یه بخشی از جامعه ایران، و خب ما ایرانی هستیم، وجود داره. و فکر میکنم این که سیستم فشل عمل میکرد بیشتر انگیزه من میده. ببین، سیستم فشل عمل میکنه یا این مدل جرایم سایبری سازمان یافته است؟ ببین، دلم میخواد یه مقدار هیستوریشو بررسی کنیم، چون آخه هی شکلش هم عوض میشه. یعنی مخاطب ما 1060 یا 70 باشه انواع اقسامشو دیده. یعنی از نتورک مارکتینگ تو ایران دیده که یه سری آدم اسیر شدن، واقعا اسیر یه همچین توهم عجیب و غریبی شدن. نمیدونم هنوز ادامه داره یا نه، ولی اون موقع هر دانشجویی که یه مقداری دنبال یک شب پولدار شدن یا حداقل چند شب پولدار شدن بود به این فکر میکرد و میرفت و اسیر میشد واقعا. بعدن این تبدیل شد به شبکه قمار غیرقانونی. امروز تبش افتاده توی ترید و این هی شکل و شمایل عوض میکنه. و بعد سوال برای من اینه که مردم چی میشه اینو میپذیرن؟ چون یک میزانی از بلاهت واقعا نیازه و مردم هم فوج پول توش میریزن. سوال من اینه که اینا جرایم سازمان یافته است؟ یعنی حاکمیت داره شل عمل میکنه یا به نوعی اینگیج شده با این مسئله که واکنش بهش نشون نمیده؟ ببین، اولا باید بیای قوانین رو نگاه کنی که توی قوانین واقعیت اینه که سیستم فعلی قوانین کشور از نظر من به نفع کلاهبردارا عمل میکنه. یعنی اون دستگاه عریض و طویلی که چیده شده که از من و تو حفاظت کنه عملا میتونه ابزاری بشه علیه من و تو خیلی از پرونده من اینو دارم میبینم. بعد اینکه خب بالاخره همینو شما فعلا داری دیگه، چیز دیگه ای که نداری، باید از همین بتونی استفاده کنی. من همیشه میگم شما بالاخره باید به قوه قضاییه اعتماد کنی چون راه دیگه ای نداری. ولی اگر به من بگی که آیا جمهوری اسلامی علاقه‌منده که این اتفاقات داره میفته، پاسخ خیره. یعنی علاقه ای نداری که این اتفاقات داره میفته، حداقل من شواهدی براش ندارم. ولی حتما قاضی فاسد داریم، بازپرس فاسد داریم. ببین، اینا بعد از اینکه رشد میکنن و بزرگ میشن، اتفاقی که میفته اینه که نتورکشون هم بزرگتر میشه و پول بیشتری هم دارن. یعنی مثلا پویان مختاری رو که مثال بزنم برات، خب این آدم مثلا تو ایران این با داداشش دزد دیوار رو بودن، یعنی از دیوار خونه مردم بالا میرفتن، پروندهشون هم هست. خب اینا وقتی که رفتن ترکیه، این رفته بود ترکیه به عنوان یه پناهنده، هیچ پولی نداشته. خودش تعریف میکنه، من یه بار تو کلاب هاست دیدمش، باش صحبت کردم، گفتش که من خواهرم پول نداشته لباس بخره. خب ببین، این حالا فقر خانواده‌اش یه بحث اینه که پول نداره که اون جرم رو گسترش بده.
به واسطه بی‌مسئولیتی که تو کشور اتفاق میفته، شبکه پرداختی که فشله و درستم نمیشه و سیستم اصلا از پایبست فشله و انگاری که مثلا حالا این تیکش ممکنه آمدانه باشه که اینا دوست دارن که فشل باشه، نه خود جمهوری اسلامی ها، بدنه جمهوری اسلامی، یعنی مملو از آدمای فاسده که علاقمندن که قانون شل باشه که اینا هم بتونن به منافعشون برسن، همزمانی که جمهوری اسلامی رو میخوان. یعنی این انگلوار میچسبن بهش، از من تو خیلی انقلابی ترن، وطن پرسترن، ولی اینا از اون خلاهای قانونی استفاده میکنن. الان دیگه پویان مختاری اون پویان مختاری 5 سال 6 سال پیش نیست. الان میلیون ها دلار پول داره، حالا دیگه راحت میتونه بیاد دبی، بره برنامه‌نویس استخدام کنه، برای تو برنامه خوشگل تری بچینه، پول تبلیغات بیشتری بده، آدم استخدام کنه، بشینن کانال تلگرام براش درست کنن. بسیاری این کانال تلگرامی که شما کف تلگرام میبینی فیلم و اینا داره صبح تا شب بهت رایگان برات میذاره با زیرنویس و فلان و اینا همه رو اینا دارن اداره میکنن، پول دارن دیگه، دارن پول ادمین میدن و کانال، شب به شب بری تبلیغات رو میبینی. ولی میخوام بهت بگم که اینا به مرور بزرگتر میشن. ما چیزی به اسم جرایم سایبری تو ایران عمقش 7 ساله، مثلا 6 سال 7 ساله داره اتفاق میفته. با فیشینگ شروع شده یه روزی و الان حالا انواع اقسامش داره میاد. تا مثلا 1 سال پیش تمام مجرمین سایبری که رو ایران فعالیت میکردن خود ایرانی‌ها بودن، خود مردم ایران، اون بخشی که مثلا تبدیل به دزد و نمیدونم مجرم میشدن از تو اینترنت این کارو میکردن و هر چقدر اینا پول در میآوردن بزرگتر و بزرگتر میشدن. امروز که من دارم با تو صحبت میکنم به واسطه کریپتو دیگه شما فقط بازیگر ایرانی نداری، الان دیگه خارجی ها هم اومدن که این خارجی ها کیان و کجان خیلی شما دقیق حتی نمیدونی که اینا کیان. یعنی تقریبا اون بلایی که در سر امریکایی ها داره میاد که از تمام دنیا تلاش میکنن کلاه بذارن سر مردم آمریکا به واسطه اینترنت، آروم آروم جمهوری اسلامی داره این هم تجربه میکنه که اینا خبرهای خوبی نیست، چون بدنه تکون نمیخوره، بدنه هم تو قانون ضعف داره هم بسیار فاسده، ولی اینا اونور بسیار اجایلن، اینا اونور پول دارن، باهوش هم هستن، با قدرت بیشتری فعالیت میکنن. اینا نه، اینا علاقه ای هم به حرکت ندارن. کما اینکه یه عامل مهم دیگه هم وجود داره، اونم اینه که جمهوری اسلامی اصلا علاقه ای هم نداره بیاد خودشو ترمیم کنه. چرا؟ چون تمام تمرکزش تو حوزه سیاسته، تمام فوکوسش اینه که تو سیاست خدایی نکرده اتفاقی براشون نیفته. الان شما میبینی مثلا یه کلیپ میاد فرداش طرفو میگیرن، ولی کلاهبردار میاد ما التماس میکنیم دست بهش نمیزنن، میگن طبق قانون فلان جرایم نمیدونم چی شامل تخفیف فلان میشود، باید صبر کنیم تا شاکی خصوصی داشته باشه. اون یعنی چی؟ بعد اون آدمه میتونه راحت شاکیاشو تهدید کنه، تطمیع کنه، فلان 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 و سالها ادامه داشته باشه کارش. خیلی مثال ها هست که من میتونم برات بزنم، ولی ترکیب یه ترکیبیه که بسیار آینده خطرناک میکنه. امیدی هم نیست واقعا، چون جمهوری اسلامی همتی برای تغییر نداره. من حداقل تو 4 تا دولت این فضا رو رصد کردم، نه تغییری هم نمیخواد بکنه، همین روند رو ادامه میده، اتفاقی هم براش نمیفته دیگه. حالا تو جرایم سایبری کسی که نمیمیره که بحران امنیت ملی هم که حادث نمیشه براشون، لذا خیلی هم براشون مهم نیست که حالا مال باخته بشن مردم. محمد آخه سوال برای من اینجا به وجود میاد که ببین تو میگی ساختار تمرکزشو گذاشته رو سیاست، ولی آخه تو اونم درست نیست. یعنی الان شما مجرمت بلند میشه میره ترکیه، بلند میشه میره امارات و به انواع و اقسام حالات کلا سر مردم به ریال میذاره، بعد از اونجا درگاه ریالی داره، هر جور کلاهی میخواد سر هر کی میذاره و ساختار اونقدر در سیاست هم فشل عمل کرده که با هیچ کدوم این کشورها ارتباط نداره که مجرمشو برگردونه. خب اینو با کجا دلمون بذاریم؟ ببین آره دیگه، بهت گفتم عوامل مختلفی وجود داره. مثلا یکیش همینیه که شما الان گفتی. ببین جمهوری اسلامی وقتی شما تحریم میشی، وقتی که
توی دنیا شما منزوی میشی. شما تو کشور خودت که رسانه ها رو نگاه میکنی که قوی دیگه، همه دنیا دست شماست و میخوای کاخ سفیدم حسینیه کنی و اینا رو ولش کن. شما برای اینکه بدونی چه بلایی سرت اومده یه پاس ایران رو بردار، برو همین ترکیه ببین شماره حساب برات باز میکنن، یعنی برو تو بانک ببین حساب برات باز میکنن یا باز نمیکنن یا ببین چه رفتاری باهات میکنن. اون موقع میفهمی که این تحریم ها و این خلاف جهت آبشنا کردن و اینا چه تأثیری روی وضعیت کشور داره. همین اتفاقا تو حوزه جرایم سایبری هم به ضرر جمهوری اسلامی عمل میکنه. ولی تو میگم جمهوری اسلامی در نهایت به ضرر مردم عمل میکنه، چون جمهوری اسلامی مسئول مردمه. نمونهش همین مثالیه که شما زدی، کلاهبردارهایی که میخوان همون یه ذره بار قضایی رو هم تحمل نکنن، چون اینا اصلا بار قضایی از نظر من اصلا معنی نمیده در ایران. یعنی شما راحت میتونی فضای قضاییش هم تحمل کنی، هیچ اتفاقی هم برات نمیفته. من الان کلاهبردار سراغ دارم تو زندان کانال کریپتو داره، یا یه کلاهبردار دیگه 10 تا توکن ساخته تو اوین، یعنی امنیتش هم ما تامین میکردیم، توکن میساخته. میخوام بهت بگم که اینا دیگه میخوان که تو ایران هم زندگی نکنن و هر دلیلی هم از ایران برن، همون یه ذره بار قضایی رو هم تحمل نکنن، از ایران میرن ترکیه و بعد هم یا دبی، این کشورهای اطراف ایران که حالا بیشتر ترکیه، و اونجا راحت هر کاری دوست دارن میکنن. و شما میبینی که این منزوی شدن کشور حتی تو بحث دیپلماسی هم شما این و رد نوتیسشو میگیری حتی، ولی میبینی ترکیه برش نمیگردونه یا دبی برش نمیگردونه، امارات. اینا همه مال همون منزوی شدنه. و یعنی شما برعکسشو میتونی تصور کنی، مثلا چرا مجرمین ترکیه نمیان تهران؟ یعنی شما مثلا تیم ایلگال گمبلینگ ترکیه بیان تهران دیگه، بیان شبکه بانکی ایران رو ابیوز کنن، از اینجا پول در بیارن دیگه، که ترکیه هم نتونه بازداشتشون کنه. ولی میبینی نمیان، چون اولا که نمیخوان اینور زندگی کنن، یعنی طرف پول در میاره میخواد یه جای بهتر زندگی کنه دیگه. یکی از دلایلی که اینا میرن یکیش اینه. ثانیاً این که بیان هم کسی باشون کاری نداره، ولی اگر کاری داشته باشه جمهوری اسلامی مجبور تحویلشون بده. یعنی به این راحتی نیست، یعنی ابزارای فشار اون کشورها به ایران بیشتره. کما اینکه میگم هیچ کس نمیخواد بیاد ایران، در حالت عادی واقعا کسی نمیخواد بیاد ایران، ولی اینا همه برمیگرده همون ارتباطاتی که ایران با کشورهای همسایه داره. یعنی شما میری میبینی مثلا اردوغان میاد، خیلی هم به ظاهر ارتباطات همه خوبه، همه چی خوبه، ولی به مجرمین که میرسه این کارو نمیکنه. چرا؟ به خاطر اینکه ایران مثلا قانون اعدام داره. این یه باگه که اینا همه از این باگ سوء استفاده میکنن. اینا هر جای دنیا رد نوتیسشون که گیر میکنه میرن میگن آقا من برگردم ایران اعدام میشم، که دروغ میگن. تا الان که حداقل جمهوری اسلامی خدا رو شکر کسی رو اعدام نکرده اونایی رو که گرفته، ولی این یه ضعفیه که داره دیگه. راحت دیگه اون پرونده رو کنسل میکنن، طرفو نمیفرستن ایران. اون مواردی رو هم که تا الان شما میبینی فرستادن ایران، همه مواردی بوده که ترکیه خواسته. یعنی اینا یه جرمی تو ترکیه مرتکب شدن، ترکیه دیپورتشون کرده و آماده پرتشون کرده تو ایران، نه به خاطر قماری که رو ایران پهن میکردن، به خاطر جرمی که در ترکیه مرتکب شده بودن. یعنی اینا خیلی با هم فرق میکنه ها، اینا رو باید اصلا تفکیک کنیم. من موردی رو سراغ ندارم که جمهوری اسلامی یکی رد نوتیس داده اونا هم بلافاصله برش گردوندن، نه مثلا یه سال بعد برش گردوندن، نه اینجوری نبوده. گرفتن رد نوتیس و پیگیری قضایی حتما از هیچی بهتره. میره حالا یه روزی شاید رابطه اینا بهتر شد، شاید اونا یه طرح اجرا کردن، مثل این چند وقت پیش ترکیه طرح اجرا کرد به اسم قفس. اینا میخواستن که تو سیاست میخواستن بگن که اردوغان خیلی مبارز به فساد و اینا، شروع کردن اینا که رد نوتیس داشتن و گرفتن، که شامل حال یه 70-80 تا ایرانی هم شد. ولی اینا همه تصمیمات ترکیه است، تصمیمات ایران نیست. یعنی ایران نمیره فشار بیاره به ترکیه این کارو بکنه. و این داریم در مورد ترکیه صحبت میکنیم، در مورد آمریکا صحبت نمیکنیم. تو اروپا که اصلا شما دیگه هیچ وقت برات نمیگردونن، تو آمریکا که اصلا براشون مهم نیست.
1000 بارم بری توضیح بدی اصلا برای آمریکایی‌ها مهم نیست که تو چه جرمی کردی. من الان کلاهبردار سراغ دارم که تو ترکیه فرار کرده، از ترکیه فرار کرده، ایران جیب ایرانی‌ها رو میزد و از ترکیه فرار کرده، الان داره لس آنجلس زندگی میکنه، بهترین نقطه لس آنجلس. ولی اینا همه برمیگرده به زور دیپلماسی کشور تو که زوری نداره واقعا. راجع به قمار که صحبت کردی بذار این بخش رو توضیح بدیم به مخاطب که به ما مربوط نیست که کسی میخواد با پولش چی کار بکنه. یعنی از منظر مذهبی به این مسئله نگاه نمی کنیم. ما هر کی آزاده با پولش هر کاری بکنه. اگه کسی لذت میبره از این کار، با توجه به اینکه خب قطعا قاعدتا میدونید که تو بزرگترین مراکز قمار دنیا هم بازنده قطعا اونیه که تو طولانی مدت این کار رو میکنه. ولی ممکنه یه نفر اصلا براش اهمیت نداشته باشه اون پول، بخواد اون لذت اون لحظه رو تجربه بکنه. حالا اگر براش لذت بخشه، اونا به ما مربوط نیست. مقوله اینه که اگر این کار رو هم میکنن، به عنوان مثال تو لاس وگاس اگه این کار رو میکنن، یه قاعده و قانونی اونجا برقراره. کلاهبرداری از شما نمیشه. توافقی داری در اون قمار، ولی کلاهبرداری از شما انجام نمیشه. ما اگه در رابطه با ایلگال گمبلینگ صحبت میکنیم، قمار غیر قانونی صحبت میکنیم، معنیش اینه که شما اگر کلاهبرداری هم ازت بشه که حتما از محمد میپرسن که به چه شکلی انجام میشه، دستت به هیچ جا بند نیست. مثلا اون آدم و اون مجموعه‌ای که این کار رو با شما میکنه زیر چتر قضایی ایران نیست که بخواد کاری بکنه و تنها ارزی هم که پول رو از شما میگیره ریاله. و سوال برای من که محمد اینا چجوری درگاه ریالی میگیرن؟ ببین نکته‌ای که بهش اشاره کردی نکته مهمیه، چون وقتی من در مورد قمار صحبت میکنم خیلی ها فکر میکنم مثلا من برام بخش مذهبی قصه مهمه. ممکنه شخصی مهم باشه ها، ولی مثلا ربطی نداره، این موضوع شخصیه. اینو از این منظر میگم که اصلا این قصه بخش مذهبیش مهم نیست. موضوع اینه شما قمار یکی از اثرات، یکی از محصولات شبکه بانکی فعلی جمهوری اسلامیه. یعنی این اتفاق قبلا دیده نمی شده به خاطر اینکه قبلا اینترنت نبوده ولی وجود داشته همچنان. برای اینکه بدونید که در مورد چه اتفاقی صحبت میکنم باید یه ذره بازش کنم. اتفاق چیه؟ اتفاق اینه که ما چیزی به اسم مبارزه با پولشویی نداریم. ادارهش هستا ولی سر کاریم. شما در کشور چیزی به اسم کردیت کارت ندارید. الان اعتبار رئیس جمهور با یه کارتون خواب در شبکه بانکی یکیه. عین همه. 2 تا آدمن که کارت هویتشون رو دادن و همون قدم اعتبار داره. حالا الانا یه ذره کارا کردن تو 1 سال و 2 سال گذشته ها، ولی 40 سال هیچ کاری نکردن. یعنی اینا همون چیزی که تحویل گرفتن از شاه همونو سوارش شدن تا امروز. موضوع اینه که چه اتفاق بدی میفته. ببین شما وقتی که جریان ریال رو نمیتونی کنترل کنی، یعنی تسلط بهش نداری، حالا پول کثیف هم تو همین جریان میره میاد دیگه. من یه مثالی هی میزنم به بچه ها، مثال جالبه چون میتونید برید سرچش کنید. ببین شما توی اینترنت سرچ کن تمساح خلیج فارس. تمساح خلیج فارس یک قاچاقچی بوده، 26 سالگی اتفاقی بازداشت میشه، کاملا اتفاقی بازداشتش میکنن سر یه دعوایی که کرده بوده. بعد میفهمن که قاچاقچیه، 31 سالگی هم اعدامش میکنن. تمساح خلیج فارس ولی یه نکته ای داره، یه قصه ای رو واسه ما روایت میکنه، اونم اینه که 27,000 میلیارد تومان تراکنش مالی داشت. بعد من و تو سوال میکنیم از خودمون که چطوری یه جوون 27 ساله که هیچ بیزنسی نداره 27,000 میلیارد تومان تراکنش داشته و شبکه بانکی اصلا براش مهم نبوده و این اتفاقی توی یه هتل بازداشت شده. یعنی این به واسطه پولای سیاهی که جابجا کرده بازداشت نشده، رد فلگ نشده، کسی بررسی نکرده اینجوری. پس این نشون میده که ما اصلا یه همچین مکانیزمی نداریم در شبکه بانکی. یعنی ما قبلا هم این مشکل پول سیاه شبکه بانکی رو داشتیم، ولی چون اینترنت نبوده، جرجندی نبوده، تو نبودی، رسانه نبوده، تو سرکله هم نمیزدیم، پویا مختاری ادا در نمی آورده، چون اینا خودشون هم یه بخش تولید محتوا دارن دیگه. شما اینا رو میبینی
حالا تازه فهمیدی که شبکه بانکیت اینه، در صورتی که نه، شبکه بانکی همیشه همینقدر فشل بوده. آقای همتی میگه که یه بچه 4 ساله 1000 میلیارد تراکنش مالی داشته تو شبکه بانکی. خب این کیه این یارو بچه 4 ساله؟ خودش که نیست، با هویتش رفتن یه حساب باز کردن، تراکنش مالی زدن. ولی این چه بانکیه که همین قدم کنترل نداره؟ موضوع اینه که نمیخواسته که کنترل داشته باشه. این دقیقاً اینجا همون جاییه که دارم میگم از جمهوری اسلامی اتفاقا استفاده میکنن آدما، یعنی دوستش دارن. اینا اون گروه‌هایی که اصلا ایدئولوژیک هم نگاه نمیکنن به موضوع. اینا تو بدنه مدیران میانی و تصمیم گیرن، این فضا رو دوست دارن 1000 میلیارد پول اینور اونور کنن، کسی هم نفهمه اینا کیان. لذا هیچ وقت نمیرن درستش کنن. شبکه بانکی یکی از پولدارترین کارمندای ایران تو شبکه بانکی هن. متخصص، بانکای خوشگل، تو هر خیابونی الان تو تهران میری 6 تا شعبه بانکه. چطوری اینا کردیت اسکور هنوز ندارن؟ تا حالا فکر کردیمش؟ تمام دنیا کردیت اسکور داریم، ما الان پرداخت خرد تو تمام دنیا داریم. تو یه پرداخت کم میخوای بکنی که نباید بری اطلاعات دبیت تو بدی، ولی هنوز تو ایران نا نداریم. هنوز اون کارتی که به شما میدن دبیت کارتته، یعنی تمام اطلاعات توشه. چرا این اتفاق افتاده؟ به خاطر اینکه اینا اون پشته میتونستن اون 1000 میلیارداشون رو جابجا کنن. خب در دلیلی نمیدیدن که بیان درستش کنن. که بزرگترین کثافتکاری های مملکت هم تو همین شبکه بانکی اتفاق افتاده. یعنی خیلی اوضاع خرابتر از این چیزیه که شما تو قمار داریم. قمار محصولش یه وقتی معاون بانک مرکزی میومد میگه آقا ما میخوایم با قمار مبارزه کنیم، لذا داریم میریم سیستممون رو درست کنیم. دروغ میگه. شما اگر پولی که همین الان پول مواد مخدر رو که تو تهران داری میگیرید کجا داره واریز میشه؟ تو حساب بانکی داره واریز میشه. تتر که نمیکنه یارو، که داره میریزه تو بانک. پس ما الان مواد مخدر فروش هایی داریم که کلی پول تو حسابشونه. هیچ کس هم ازشون نمیپرسه این پول از کجا آوردی. اصلا تو کاسب چی هستی حاجی اینقدر پول داری؟ راحت پول میریزن تو حساب بانکیشونو. هیچ مبارزه با پولشویی هم وجود نداره. اینا یه زیرساختاییه که باید جمهوری اسلامی درست میکرده. مالیاتشو، شبکه بانکیشو باید درست میکرده. چون پول نفت میومده و میپاشیده تو کشور، اصلا دلیلی نمیدیده درست کنه. گفتم بهت یه گروهی هم که اصلا مقاومت میکردن که درست بشه. ترکیبش شده اینی که داریم میبینی محصولش قماره. قمار میخوای بکنی برو قمار کن. من به شخصه برام اصلا مهم نیست کسی میخواد قمار کنه. عقلشو داری، سن قانونی داری، پول داری، میدونی چجوری منیج کنی، برو قمار کن. ولی موضوع اینه که چرا نباید تو این سایت قمار کنی؟ به خاطر که این سایت چون داره پول سیاه رو تو کشور تو جابجا میکنه. ببین تمام تلاش این سایت اینه که درگاه ریال داشته باشن. باید بهش فکر کنی چرا؟ چه اصراری دارن ریال داشته باشن؟ خب تتر بذار، بیت کوین رو بذار دیگه. چرا گیری داری تو حتما میخوای ریال رو داشته باشی؟ دلیلش اینه که این همون تیکه‌ایه که پول زیادی توش خوابیده. یعنی توی جمعون توی مثلا دهات ما که تتر نمیفهمه که کارت باباشو برمی‌داره خالی میکنه. این پول سیاه تو شبکه باید بچرخه، پلیس رو فاسد کنه، قاضی رو فاسد کنه، کارمند رو فاسد کنه، تهش بشه بیت کوین مثلا بره بریزه تو حلقه شبکه قمار. و تو به خاطر بازی کردن تو این شبکه به چرخش این پول سیاه و کثافت خوردن به کشورت سهیمی. تو خودت الان سهیمی. خیلی فرقشه که تو مثلا توی امریکا تو سایت بت 365 بازی کنی. الان توی ایرانی اصلا راه نمیده تو این سایت. حتی من توی ویرجینیا راه نمیداد تو سایت برم ریجیستر کنم حتی. یعنی یه رگولاتوری وحشتناکی اون بالا وجود داره. تو میخوای پول بدی، حسابتو بررسی میکنه ببینه تو مثلا الان اگه $3000 داری میریزی آیا واقعا تو اینقدر پول داری یا این کل زندگیته که داری میریزی. به تو این اجازه ها رو نمیده. تبلیغ میکنه 5 ثانیه تبلیغ میکنه 15 ثانیه توضیح میده که تو اگر قمارباز شدی و معتاد شدی با این شماره تماس بگیر. رگولاتوری وحشتناکی روشونه. خیلی زمین تا آسمون با ایلیگال گمبلینگ فرق میکنه. و شما میری میبینی این سایتایی که رو ایران دارن کار میکنن به دلیل مجرمانه بودن فعالیتشون در بقیه نقاط دنیا مثلا تو امریکا باز نمیشن. خودشون میدونن دارن چی کار میکنن.
تو امریکا باز نمیشن، در دسترس نیستن. ولی قصه شبکه بانکی آرش جان بسیار قصه دردناکی است و ترکیبی از فساد و رانت و مدیرای خائن و مدیرای بی‌مسئولیت و اینا 40 سال کشیدتش تا به امروز و الان شما محصولش رو قمار داری میبینی. بازم تأکید میکنم اصلا برام مهم نیست که کی قمار میکنه چیکار میکنه. این ایلگال گمبلینگ پول سیاه رو جابجا میکنه و داره به بدبخت شدن تو اون کشور کمک میکنه. پس لذا میخوایم بازی کنی حداقل من نمیدونم چیکار کنم، برو ببین یه چه سایت قانونی وجود داره تو اون بازی کن، ولی توی اینا بازی نکن که ریال تو رو داره میگیره و تو رو داره بدبخت‌تر میکنه. ببین اینا معمولا از شبکه اینفلوئنسرها استفاده میکنن. الگوریتم اینا برای انتخاب این اینفلوئنسرها چیه؟ الان این موضوعی که گفتی این خیلی مسئله عمیقیه ها. من نمیدونم چرا مخاطب این وبسایت ها این آدما، مخصوصا این آدما بیشتر به این موضوع فکر نمیکنن که اون آدمه که این وبسایت رو تبلیغ میکنه اگر تو کشوری که توش ساکنه این رو تبدیل بکنه شلوارش رو میکشن سرش، به خاطر اینکه غیر قانونیه. ولی به سادگی درگاه ریالی توی ایران میگیره و شما که میری اونجا بازی میکنی، قمار میکنی، هر کاری که میکنی، حالا هر چی که شرطبندی میکنی اینا، اگه اتفاقی بر اون وبسایت بیفته دستت به جای بند نیست، اصلا ببری پول جمع بشه اونجا نمیتونی نذارن برداشت کنی، دستت به جای بند نیست. اینا با چه الگوریتمی آدماشون رو انتخاب میکنن برای تبلیغات؟ و به من اول یه هینت بده. اول میخوام از قمار رد بشیم، بیشتر الان بریم تو ترید، چون تب ترید الان تنده، اون یه ذره تبش افتاده. مخاطبشون باید به چی حساس بشه؟ اگه بخوای یه هینتی بدی، یه کلیدی بدی دست مخاطب، از کجا باید احساس خطر بکنه؟ البته که به اندازه کافی اینا رد فلگ بالا سرشون هست، یعنی اندکی شما دقت بکنی به سادگی میفهمی اینا دارن چی کار میکنن. ولی فرض کن که مخاطبی سواد رسانه نداره، دانش کریپتو نداره، مثلا دانش عمومیش خیلی پایینه، در سطح پایینی، این کجا شک کنه؟ به چی شک کنه؟ ببین اولا که تو باید بهش یه دانشی بدی که اون دانش رو بگیره و بعد شک کنه. یعنی تو باید اول رسانه داشته باشی که توضیح بدی به اون آدمه، که اون آدمه این توضیح رو بشنوه، بعد تو حالا مطمئن شی که این دانش رو بهش دادی، حالا بره سراغ این که ببینیم خروجیش چی عذاب در میاد. موضوع اینه که شما رسانه هم نداری. یعنی الان رسانه ها رو هم که دنبال میکنی، رسانه های تخصصی مثلا شبکه بانکی کشور رو شما دنبال کنی، همه شدن روابط عمومی بانک‌ها. یعنی بانک‌ها به واسطه اینکه اینا یه کمپانی های پولداری هستن در ایران، اینا خب هزینه های رسانه ها رو میدن. برای رسانه به نفعشه که با بانک تعامل کنه تا بانک رو ببره به سمت این که ازش نقد کنه، فلان مدیره رو یقش رو بگیره، به یا تو مثلا خروجی چیه. ما در شبکه بانکی واقعا مشکل رسانه داریم. یعنی مشکل اینه که یه رسانه مستقلی بره و مثلا مسئولیت رو گوشزد کنه به مدیرای میانی. شما 6 تا دولت هم تغییر بدی مدیرات تکون نمیخورن. یعنی شما مدیرای شبکه بانکی ثابتن، مدیرای میانی. اصلا در جمهوری اسلامی این وجود داره، چون آدم نداره ها. موضوع اینه که مثلا شما نمیتونی اون مدیر رو اخراجش کنی یا بذاریش کنار یکی دیگر رو بیاری، چون اصلا این آدمو نداری که بخوای بیاری. پس همون آدمه هم داره کارشو میکنه دیگه. فقط دیروز به علی آقا میگفته قربان، الان به حسن آقا میگه قربان. همین، تو اینو میدونی. تهش تو یه لایه بالایی رو تغییر میدی دیگه. دولت به دولت 4 تا مدیر رده 1 رو تغییر میده دیگه. نمیاد مدیر میانی رو عوض کنه که. ما کیسه خیلی خنده‌داری داریم از این کارهای اینها. مثلا ما مدیر داریم که حقوقش یه جایی منتشر شده بود، اینو تو اینترنت هم سرچ کنی پیدا میکنی. این برای این که اون اطلاعاتی که ازش منتشر شده بود که خوشش نمی اومد دیده نشه، رفته بود 40 تا وبسایت ساخته بود، از خودش تعریف کرده بود که تو سرچ گوگل این خبراش بره پایین. همچین آدمایی وجود دارن، یعنی این قدم براشون مهمه رسانه. حالا میخوام بگم که چون رسانه نداری، به شما نه تنها رسانه نداری، بلکه رسانه داره عملکرد معکوس میکنه. یعنی رسانه شده روابط عمومی اونا، یا رپورتاج آگهی میفروشه. تمام اینا ملتش اینه که رسانه نمیتونه پول دیگه ای در بیاره، پولش رو باید اینجوری در بیاره دیگه، لذا میره در خدمت همون شبکه. یعنی
ما مدیر همون موقع که شبکه بانکی کامل دسته با درگاه مستقیم بانکی دست قمار بود، مدیر عاملش که ما 1000 تا مطلب در موردش نوشتیم، مدیر عامل هر سال یه بار این مدال طلای شجاعت مدیر قهرمان رو دریافت میکرد. ما اونیم خدایا اینو از کجا آورده؟ رفتیم نگاه کردیم دیدیم این یه سری دیگه هستن که تو سالن همایش‌های صدا سیما همایش میگیرن. شما مثلا اون سال 6 میلیون تومان میدی، تو رو به عنوان مدیر نمونه معرفی میکنن. بعد این میرفته 6 میلیون تومان میداده، میشده مدیر نمونه تو اون همایشی که خودش پولشو داده بوده. یعنی هیچ معیاری نبوده برای اینکه تو مدیر نمونه هستی یا نیستی، فقط پولشو باید میدادی. این پول رو میداده. بعد حالا رسانه ها به جای که بیان بگن آقای مدیر عامل شاپرک این کاری که تو داری میکنی خیلی کار کثیف و چیپیه، یعنی چی میری پول میدی که بگن مدیر نمونه، به جایی که اینو بگه رسانه می اومده پروموت میکرده که بیایید دادار دور ایشون شده مدیر نمونه. یعنی تمام رسانه‌های تخصصی بانکی هم این خبر رو پوشش میدادن. به به بسم الله الرحمن الرحیم، آقای مدیر عامل شاپرک شده مدیر نمونه. عکس خوشگلش رو با لوح تقدیر نمیدونم چی طلاییش میزدن بالا سرش رو خبر کار میکردن. خب وقتی فضا اینه، این بابا برای چی باید کار کنه؟ این بابا برای چی باید براش مهم باشه که شبکهش دست قماره؟ اصلا تو من بگو آرش که این شبکه به قمار سرویس میداده با درگاه مستقیم، هیچ کس نمیدونسته. بعد جورجندی از تو آمریکا فهمیده. مثلا شوکه نمیشی؟ مثلا چجوریه؟ من مثلا بعد این دیتای محرمانه هم نبوده. یعنی من چطوری فهمیدم؟ مگه سایت پویان مختاری رو وا کردم نوشته بود پرداخت ریالی، زدم روش رفتم دیدم درگاه مستقیم بانکی داره، همونو اسکرین رکورد گرفتم گذاشتم تو وب آموز، گفتم آقا این چه وضعیه؟ یعنی دیتا محرمانه نبوده. حالا به من بگو که این شبکه ناظر داره، حراست داره، حفاظت داره، خودش نمیدونم 1000 تا کنترل داره، اینا کجا بودن؟ مدیر عاملش هم همزمان به عنوان مدیر نمونه در حال دست زدن بودن براش. روزی که من در مورد این شبکه صحبت کردم که گفتم آقا چجوریه که تمام شبکه پرداخت قمار و درگاه مستقیم بانکی داره، هیچ کس نمیدونست. مگه میشه هیچ کس نمیدونست؟ میدونستن، چیزی نمیگفتن. به خاطر همون دلایلی که بهت گفتم که یا فاسدن یا تبدیل شدن به دندوناشون رو جمهوری اسلامی کشیده به دلایل سیاسی ها. شما الان هر نقدی بکنی وصلت میکنن به یه جناح سیاسی و یه پرونده سیاسی برات درست میکنن. نمونهشو بیا تو وب آموز ببین، 1000 تا برای من درست کردن. این مانده، این فلانه، یارو تا ایرانه، من ماندم، از ایران که در میره من پاس دارم. کار میکنه دیگه، توی مخاطب کار میکنه. یعنی اینقدر جمهوری اسلامی این ترما رو ابیوز کرده، شما دیگه مثلا جاسوس میگیره برات دیگه مهم نی، مثلا دیگه برات مطمئنی داره دروغ میگه. اصلا مثلا جاسوس واقعی هم بگیره تو دیگه باور نمیکنه، اصلا برات مهم نی، قبحی هم نداره. یه زمانی مثلا جاسوسی به یه ملت خیلی قبح وحشتناکی داشت، امروز کی براش مهمه؟ همه حالشون خوبه. کی حالش بده؟ مردم. یعنی این عمل کرد، اتفاقی بدی که داره میفته اینه که جیب مردم داره زده میشه دیگه. وگرنه اون مدیر، خود اون مدیره که نمیره تو سایت قمار بازی کنه. منم سندی ندارم بگم شبکه قمار بهش پول میداده ها، من کاری نیستم یه همچین اتهامی بهش بزنم، ولی از تراکنشایی که داشته تو شبکهش میومدم زینف بوده دیگه، حتما بوده دیگه که صداش در نمیومده. حالا شما من بگو که الان از اون تاریخی که من این مستنداتو گذاشتم تو اینترنت، آرش جان 7 سال میگذره، یک دونه مدیر بانکی به من بگو که در جمهوری اسلامی بازداشت شده، محاکمه شده به جرم این که به شبکه قمار سرویس میداده. نه، همون آدمی که ما داشتیم در مورد صحبت میکردیم از شبکه شاپرک 2 سال بعد رفت، الان هم توی یه بانکی مسئول نمیدونم یه پستی بهش دادن، هیچ اتفاقی براش نیفتاد، هیچ تبعاتی براش نداشته، هیچ کس نگفته بابا تو بی مسئولیت بودی، تو خیانت کردی. اینجا خیانت محسوب نمیشه در جمهوری اسلامی اینا. ولی شما الان یه چیزی به علم الهدی بگی خیانته، ولی شما مدیری باشی که در سطح کشور یه همچین فسادی بکنی، هیچ کس نمیاد یقتو بگیره. که دلیل داره ها، دلیلش اینه که اینا به هم وصلن.
یعنی اینا یه دونه نیستن. شما این یه دونه‌شون رو بری بگیری، اون دیتا در مورد پایین دستیش داره، در مورد بالا دستیش هم داره. این ترکیب شدن اینا تو هم. بعد اینا رو بری بگیری، حالا باید بری اون شبکه خبره هم بگیری، رسانه هم بگیری که تو چرا پوشش خبری میدادی اینا رو. و اینو شما خیلی وحشتناک الان داری تو سطح جمهوری اسلامی داری میبینی. توی تعادلی دارن همینجوری زندگی میکنن، هیچ مشکلی هم ندارن. شما کل رسانه ها رو بگردی، آره من نمیگم وب آموز خیلی جای مهمیه، ولی واقعیت اینه که تنها رسانه اینه که داره به این موضوعات میپردازه. هیچ اطلاعاتی هم محرمانه نیست. همین چیزی که وجود داره رو داره به تو میگه این به این دلیل غلطه، به این دلیل این ما سر کاریم با اینا، به این دلیل اینا دزدن، اینا کلاهبردارن، به این دلیل آقا الان تو کشور ما شما آرش جان اگر میگی ترید و کریپتو الان میریم سمتش، من میخوام به تو بگم الان یه جوون تو مملکت با یه سطح هوش معمولی وب آموز رو دنبال کنه به این نتیجه میرسه که بابا خب برم ترکیه، منم یه چوبی فرو کنم تو پاچه مردم دیگه، تازه برم میگردم ایران. الان من کلاهبردار رو معرفی میکنم راحت برمیگرده ایران، فقط میره از مزایای ترکیه استفاده کنه. ترکیه باشی $1,000,000 پول در بیاری، بعدم هر وقت دوست داشتی که یه آش دوغی هم بزنی برگردی بیا ایران. هیچ کس هم براش مهم نیست. چرا؟ چون تو که سیاسی حرف نمیزنی که. آقایون تمام دندوناشون رو برای مباحث سیاسی تیز کردن. تو الان یه خط بنویس توش خی داشته باشه میان میگیرن میبرن. این خی که نوشتی میخواستی چی بنویسی بعدش؟ ولی تو جیب مردم رو علن بزن. جورجندی هم اصلا بگه، به کتفشون هم نیست. میگن آقا باید شاکی خصوصی داشته باشه. همچین خنگ میشن که تو مثلا میگرخی. ما آرش جان تو منو پیدا کردی، میتونم من یه سوالت رو بپرسم؟ توی توییتر مثلا مهدی کشدار این مدیر رسانه قوه قضاییه است، حتی وب آموز رو فالو نداره. یعنی به دلیل اینکه ما 3-4 بار تگش کردیم گفتیم آی کشدار این موضوع رو بررسی کن، حتی ما رو فالو نمیکنه. یعنی با ما تو بغضه، در صورتی که ما نه فوش میدیم به جمهوری اسلامی، نه گفتیم مبارزشیم، نه گفتیم معاندشیم. چرا با ما مشکل داره؟ ولی میریم میبینیم مثلا فخرآور رو فالو داره، مشکلی با فخرآور نداره. ولی وب آموز رو نه واکنش نشون میدن اینا، نه فالو میکنن، نه اصلا براشون مهمه. میدونید چرا؟ بخاطر اینکه اینجا کار واقعی اینجاست، یه بخش عمده ایشا. حالا من 1000 تا کار دیگه تو مملکت هست اینجا، ولی کار واقعیه. این آدمی که اینجا نشسته داره یه کار واقعی میکنه، دروغ نمیگه، دنبال پروپاگاندا و نمیدونم لاتبازی و گردن کشی و اینا هم نیست، داره واقعا به تو درگاه ها نشون میده. باید بری اون شبکه رو کلش جارو بزنی دیگه، سخته. لازم ترجیح میدی ایگنور کنی، اون پشت بری حالا یه ذره تلاش تو بکنی. ولی یه وقت مبادا من مثلا رو توییت جورجندی بنویسم یه کردیتی بهش بدم نه، چون باید همه چی تحت کنترل ما باشه. ما باید خودمون بسازیم. اینا همه درده. اینا درداییه که شما بیای تو این وادی مطالبه گری، این چیزی که اینا اسمشو گذاشتن مطالبه گری، اصلا معنی نمیده. حالا اگر فرصت شد من در موردش توضیح میدم بهت. دلت خوش راجع به مدیر بانک صحبت میکنی. همین چند سال پیش شما به صحنه علنی مجلس که نگاه میکنی، آدمی میره اونجا که کسی تو همون مجلس به حرفش گوش نمیدن. یعنی باید از بقیه درخواست بکنن که آقا عقب تو کردی به ما، اینوری شو حداقل من باید حرف بزنم. امیرالمومنین حیدر کرار فرموده حتی برای طلبین به چین هم مسافرت کنید. هیئت رئیسه وظیفه شاید آقایان ببرا شما صحبتون بفرمایید. آقای رئیسان همیشه که و تکامل تدریجیان به اجتهاد فراگیر حاکمیتی نماینده محترم به کنار آقای لارجانی بگید نماینده به کنار. دلت خوشه. یعنی قوه جایی که قرار تقنین بکنه، قانون برای همچین وضعیتی بنویسه، آدم هایی میشینن که اصلا به وضوح سطح آیکیوشون از اوریج جامعه پایین تره. یعنی اینقدر از پایبست همه چیز ویرانه دیگه. من برام عجیب نیستش اون آدمی که میره و دست به همچین کلاهبرداریایی میزنه جدی. یعنی خیلی برام غریب نیست.
بیشتر برای من غریبه که چرا مردم درک نمی‌کنن که یه همچین چیزی کلاهبرداریه. میفهمم که چون محل امنی برای سرمایه گذاری نیست و وضعیت اقتصادی فاجعه است، مردم وعده یک شب پولدار شدن یا یه سود قلفتی بزرگ به دستشون بخواد برسه در کسری از سال خیلی براشون جذابه. ولی جداً برام سوال محمد، باید با جامعه شناس فکر کنم صحبت کنم، مردم چرا اینو نمیفهمن؟ یعنی من وقتی که میبینم آدم مرادی رو من میبینم، این قشنگ شکل و شمایل هی عوض میکنن. یعنی یه روزی کیس مهاجرت میفروخت، یه روزی پکیج ترید میفروخت، بعد امروز استراتژی رو عوض کرده، پکیج رو نمیفروشه، میگه من پکیج رو دیگه رایگان کردم. ایده چیه؟ من دارم میزنم رو دست همه اونایی که پکیج فروش کلاهبردارن. حالا چندی پیش خودش داشت پکیج میفروخت. دارم میزنم رو دست همه این پکیج فروشای پدر سوخته و همه پکیجمو رایگان به شما میدم. آیا آقا عاشق چشم ابروی شما نیست؟ پس از اینکه این پکیج رو به شما رایگان ارائه میده که شما ترید بکنید، در بهترین حالت تریدر ضررده هم خواهید شد با اون وضعیت، شما رو هدایت میکنه به صرافی که بهتون معرفی میکنه و اون صرافی هم دوباره همین وضعیت رو داره و دوباره این خودش رو ریبرند میکنه، چند وقت دیگه یه شکل دیگه میشه و باز جامعه میره اون چیزی که میخواد رو براش کامنت میکنه. من از اونی که اون زیر فلان عدد رو کامنت کرده، فلان پکیج رو کامنت کرده بیشتر هرس میخورم تا خود اون کلاهبردار. ببین آرش جان، واقعا نمیتونیم بار رو بندازیم رو دوش مردم، چون مردم اصلا یعنی چی؟ معنیشو نمیدونیم. ما داریم در مورد چی صحبت میکنیم. یعنی اولا که من خب کارشناسش نیستم، ولی نمیتونیم رو دوش مردم بندازیم. تا زمانی که شما یه عمل کرده بهینه ای از دولت نمیبینی به عنوان مسئول، یه قدری عمل کرد نمیبینی، نمیتونی بگی مردم مقصرن. مثلا تو کیس این موبایل فروشه کی بودن اینا؟ موبایل موسوی و اون یکی اینا. خب مثلا کسی که بعد از اینکه کوروش کمپانی باز فرار کرد بازم رفتن موبایل موسوی، چون اینا یه گپ داشت بینشون. اول کوروش کمپانی فرار کرد، چند ماه بعد موبایل موسوی رو بازداشتش کردن. ببین وقتی تو کوروش کمپانی رو دیدی فرار کرده بازم میری سراغ موبایل موسوی، من دلم برات نمیسوزه. به اونا میتونم ایراد بگیرم، چون دیگه در سطح کشور خبر کوروش کمپانی پیچیده بود، مدل کلاهبرداریش و همه هم میدونستن که موسوی هم همین کارو داره میکنه دیگه. اگر تو داری میری اینجا ریسک کنی دیگه واقعا برای من اهمیتی نداره که چه بلایی سرت میاد. ولی واقعیت اینه که شما باید فوکوستو، یعنی بخش مردم، یه آگاهی باید برسونی بهشون، کانتنتی تولید کنی، آگاهی بهشون برسونی که این بازم رسانه میخواد. یعنی در جمهوری اسلامی به دلیل اینکه رسانه رو خود جمهوری اسلامی متمرکز کرده و تحت کنترل خودش قرار داده، شما الان یه ذره رسانه ها باز شده، یوتیوب اومده، نمیدونم شبکه نمایش خانگی اومد، باز یه ذره از کنترل صدا سیما در رفته و اینا کلا رسانه ای نداشتیم. ما رسانه همین صدا سیما بود و بس، چیز دیگه ای وجود نداشت. حتی شبکه ماهواره هم اونقدر مخاطب نداشت، همش صدا سیما بود. همین الان هم هنوز صدا سیما نقش کلیدی داره. شما باید ببینی که آیا خود جمهوری اسلامی هم ارقی داره حداقل تو حوزه‌ای که من دارم کار میکنم اطلاع رسانی کنه. واقعیت اینه که خیر. من 3 سال پیش به 15 تا نماینده مجلس تماس گرفتم، براشون توضیح دادم که آقا صدا سیما باید یه برنامه داشته باشه تو حوزه جرایم سایبری، نمیخوادم مال جورجندی باشه. اصلا اون موقع من میدونستم که ممنوع تصویرم در صدا سیما. حالا این که من چرا ممنوع تصویرم خودش جوکه. ما ممنوع تصویریم، بعد میرم مثلا یه کارشناس کیکی جان جکسون از اونور آمریکا برمی دارن میارن که حرفاشون رو تایید کنه. حالا فارغ از اینا، من تماس گرفتم، یکی از نماینده‌های مجلسم لطف کرد پذیرفت، نامه نوشتیم به صدا سیما که آقا بسم الله الرحمن الرحیم آقای جبلی یه برنامه بسازید برای با توجه به این عدد و رقمایی که الان دارن میگن. مثلا اون موقع سردار وحید داشت در مورد عدد رقمایی که تو حوزه جرایم سایبری داره کلاهبرداری میشه
چند بیلیون دلاری داشت صحبت میکرد. ما اینا رو ضمیمه کردیم، تو اون نامه نوشتیم، تو وب آموز هم هست نامش. از طرف وب آموز نرفت و از طرف نماینده مجلس رفت برای آقای جبلی صدا سیما، حتی جواب نداده این بنده خدا. یعنی صدا سیمایی که الان با معلا و نمیدونم آخوند خندوان شو و این چیزا داره مسخره بازی در میاره، افتاده دست یک گروه خاص، اینا حتی جواب نماینده مجلس رو ندادن. جواب ما رو بدن؟ تازه این نماینده مجلسی که من دارم میگم خودش یه وزنه یه تو اون کشور، جوابشون یه در حد یه خط بگن آقا ما نمیسازیم، گرفتن نامه رو پرتش کردن یه گوشه. ببین یعنی حاکمیت نمیخواد اصلا تو این حوزه اطلاع رسانی کنه. البته یه رویکرد غلط هم وجود داره ها، اینا یه رویکرد غلطه، چون من ایران هم بودم با اینا رو سر کله زدم. یه رویکرد غلطی که وجود داره اینه که میگن آقا ما اصلا اینو بگیم تشویش میشه، اصلا میریزن به هم کشور، بفهمن اینجوریه، خودش آموزشیه آقا این کاری که تو داری میکنی، که این غلطه. سال هاست که دنیا از این وضعیت عبور کرده. این که شما آموزش بدی بگی یه کلاهبرداری رو باز کنی، بله بار آموزشی داره، ولی واقعیت اینه که تو اگر باعث بشی که تو بری سیستم تو تنظیم کنی و تیون کنی، حتما به نفعت، چون اول باید مشکل رو بفهمی، باورش کنی، بپذیریش و بعد بری درستش کنی. ولی تا زمانی که هی آقا اصلا ما نداریم، خاک بپاشی رو همه چی، هیچ وقت هم درس نمیگیری. ببین ما توی بحث اینسیدنت ریسپانس توی سایبر سکیوریتی یه بخش مهمی که از این مراحلی که شما تو پلی بوکی که باید چیکار کنم چیکار نکنم وقتی یه حادثه رخ میده، مهمترینش که اصلا نمیتونی اینو ردش کنی اینه که اینا دور هم جمع میشن و اسمش هست lesson learn. این چی میگه تو lesson learn؟ همه میان، متخصص سایبر سکیوریتی هم نیستن، مدیر میاد، حتی آبدارچی هم میگم بگیم بیاد. اینا دور هم جمع میشن. این بعد از اینکه همشو رفتن فیکس کردن، یعنی یه حمله رخ داده، یه اتفاقی افتاده، مثلا فرض کن یه بکاپی نتونستن ریکاور کنن، بازیافتش کنن و اینا میرن درستش میکنن، بعد حالا میان دور هم جمع میشن در مورد این حادثه حرف میزنن، بهش میگن lesson learn و دیگه این اتفاق نمیفته، چون یه بار با هم دیگه دیتاهاشون رو به اشتراک گذاشتن و حالا دیگه برای دفعه بعد آمادگی بیشتری دارن. ولی اگر مثلا اینا توی اون پلی بوکی که دارن یه جاش نوشته بود آقا اینو نرید به جایی بگید خودمون حلش میکنیم، دیگه اینجا بیرون نره، هیچ وقتم درست نمیشد، چون شما همش رو سپردی به یه مدیری که اون مدیره میتونه اصلا خودش عامل اون کثافتکاری باشه. مدیره رو به بازخواست عمومی نمیکشیش، لذا شما در جمهوری اسلامی هیچ وقت مسئولیتی نمیبینی، هیچ کس مسئولیت نمیپذیره، هر بلایی سر ملت بیاد مسئولی وجود نداره، هیچ کس مسئولش نیست، از بالاش بگیر تا پایین همه بیندازن گردن یکی دیگه، یا اصلا کلا از بیخ صورت مسئله رو حذفش میکنن. میخوام بهت بگم ببین این قصه بخش مردم ماجرا، آرش جان شما نمیتونی به مردم گیر بدیم. من خودم خیلی دلم خونه ها، ببین من توی جای خصوصی میشینم غر میزنم ها، ساعت ها این کامنت ها رو میخونم، غر میزنم به خودم و خدای خودم فوش میدم ولی واقعیت اینه که نمیتونی رو دوش مردم بندازی، چون باید اول ابزار تو درست کرده باشی، ابزار تو درست کن، بعد به مردم آموزش بده. ببین اگر یاد نگرفتن خب اینا خنگن، اینا کودنن، اون موقع میگی خیلی خب دلت دیگه برای یه مش خنگ و کودن دیگه نمیسوزه. ولی وقتی که آرش عزیز من، وقتی که در قزوین یه آدم بی سوادی تصمیم میگیره کلاهبرداری پانزی کنه با پیش فروش خودرو، 12 سال این کارو میکنه و دادستانم میخنده، سپاه قزوین هم میگه به ما مربوط نیست، بیانیه میده میگه به ما مربوط نیست، نماینده مجلس هم میره باهاش میگه میخنده، به عنوان کارآفرین موفق معرفیش میکنه، نماینده مجلس مردم در تاکستان، به جایی که ببینه مردم دارن باغات تاکستان میفروشن، پول میریزن تو حلقه یه بابایی که این بابای معلوم نیست بیزنسش چیه. یعنی ما هممون میدونیم آرش نمیتونه از زیر سنگ بیلیون ها دلار پول در بیاره، یا دزدیده یا یه بیزنسی داره، از این دو حالت که خارج نیست.
یا ارث رسیده بهش. اگر این سه تا رو نداره، اگه اون دوتا رو نداره پس دزده. یعنی تو یا باید بگی ارثه، یا باید بگی من این بیزنس رو دارم، یا دزدی. حالت دیگه ای نداره. ولی وقتی نماینده مجلس اینقدر داغونه که حالا نمیدونم چرا ولی داغونه و میاد میشینه کنار مردم و اینو به عنوان یه کارآفرین موفق معرفی میکنه، نماینده مجلس دیگه، و اصلا هم براش مهم نیست که اینا دارن باغاتشون رو میفروشن. اصلا یه افتضاحی اونجا اتفاق افتاده، خدا شده باید مستندها بسازند. حالا همین 3 روز پیش خبر حکم اعدامش اومد که به اعدام محکوم شده که هیچ فایده ای هم نداره. الان نه ملت به پولشون میرسن، نه اون باغات آباد میشه. طرف باغ اجدادی 7 نسلش رو مثلا فروخته، داده به این گردن کلفت، این بهش سود بده ماهی 20-30%. وقتی یه چیزی میتونه 9 سال 10 سال ادامه داشته باشه، مسئولش هم داره میخنده. یعنی من الان ویدیو بهت نشون میدم از دادستان تاکستان که داره با مماشات میگه آقا نرید سرمایه گذاری کنید. بابا یعنی چی نرید؟ تو دادستانی، تو که چه میدونم آخوند که نیستی که بریم ما رو نصیحت کنی. که وقتی مردم اینو میبینن هم دارن پول در میارن، چون پانزی اینجوریه دیگه، پول میده به بقیه. وقتی دارن میدن، آرش به من بگو چرا نباید بره پولشو بذاره؟ هیچ کس با طرف برخورد نمیکنه. 8 سال 9 ساله داره کار میکنه، قیافش هم که مذهبیه، عکس سردار سلیمانی هم که پشتشه. دیگه چی بگم برات؟ خیریه هم داره، باشگاه فوتبال هم زده. چرا نباید بره سرمایه گذاری کنه؟ 30% هم داره سود میده. مگه من روانی هم برم انگور بکارم؟ حالا انگور منو کی میخره نمیخره؟ کشمش بکنمش، کشمششو کسی میخره نمیخره؟ 1 سال پاش بشینم پیر کنم خودم و دستمو زخم کنم نمیدونم تو این آفتاب و کوفت و زهرمار که مثلا میخوام 10% سود کنم؟ خب دیوونه که نیستم، میرم میفروشم میدم به این دیگه. لابد یه کاری داره میکنه که نماینده مجلس میدونه دیگه. ببین تا زمانی که تو یه همچین نماینده مجلس داغونی داری، تا زمانی که شبکه بانکی داغون داری، همین شبکه بانکی تو همین کیس نامه زده حراست بانک مرکزی به بانک مرکزی، به مسئول نظارت بانک مرکزی که آقا این داره کلاهبرداری میکنه. یعنی 4 سال قبل حراست بانک مرکزی میدونسته، ناظر بانک مرکزی هم میدونسته. حالا به من بگو چرا پس شعبه‌های بانک تا دماغ جلو آقای غفاری خم میشدن؟ چون پول داشته. همه میدونستن کلاهبرداره، هیچ کس نمیرفته باش برخورد کنه، به خاطر اینکه پول داشته. میلیاردها دلار پول داشته جابجا میکرده، هیچ کس هم باش برخورد نمیکرده. پس تو تا زمانی که یه آدم بی سر و پایه که حتی لیسانسش هم نگرفته، یعنی هیچ سوادی هم نداره، میتونه یه همچین فسادی بکنه تو کشورت و دستگاه ناظر به کتفش هم نیست، چون سیاسی هم نیست، اتفاقا داره عکس سردار سلیمانی رو هم همه جا میبره، تا زمانی که یه همچین بساطی ها رو پهنه به مردم نمیتونی ایراد بگیری. با وجود که من خودم دلم خونه از این که 20 میلیون میرن یکی رو دنبال میکنن، 10 میلیون میرن لایک میذارن، ولی من نمیتونم به مردم ایراد بگیرم چون من خودم هم نمیدونستم. مگه من میدونستم شبکه؟ من تو اون شبکه کار میکردم آرش. من مسئول امنیت، تا یه تایمی مسئول امنیت یه بخشی از شبکه بانکی بودم، امنیت آیتیش. خب من که قمارباز نیستم که، من نمیرفتم سایت قمار رو باز کنم ببینم درگاه پرداخته. من حتی کار میکردم نمیدونستم این همکار من که روبروم نشسته همون پدر سوخته یه که من قراره سالها بعد بیچارش کنم توی وب آموز و همون موقع داشته درگاه پرداخت میداده و من داشتم باش جوک تعریف میکردم، میخندیدیم با هم. چون نمیدونستم. اگه من میدونستم و بعد رفتم سر اون میز نشستم با همون آدم جوک گفتم خندیدم، دیگه من آدم داغونیم، دیگه تو میتونی یقه منو بگیری. اگه من میدونستم که برم تو این سایت‌های قمار و این چه بلایی سر کشورم میاره و برم بازی کنم، دیگه ایرادی نمیتونی بگیری. اگه الان 3 تا آدم رندوم توی ایران باشون صحبت کن آرش، اگه 3 تاشون یه دونشون میدونست پانزی چیه، من میگم که حقشونه مردم، ولی الان نمیگم اینو به خاطر که نمیدونن، واقعا نمیدونن دیگه. کلاهبردارم کارشو بلده آرش جان، اینجا اینترنته،
شما ورژن کلاهبرداری در اینترنت بسیار ساده است. همینطوری که خودت مثال زدی، آدم مرادی تا زمانی که سازمان ملل توی ترکیه بود این کیس فروش بود. لینکدینشو وا می‌کردی، همه چی مرتبط با مهاجرت بود. من وکیل مهاجرتم از سال نمیدونم 1210 که نادرشاه از ایران رفت، من تو کار مهاجرت بودم. همه چی مرتبط با مهاجرت، هی حرفای انگیزشی مرتبط با مهاجرت، تا الان که اومده سازمان ملل که جمع کرد رفت دیگه، اینا کاسبیشون کساد شد، فهمیدن دو کلاهبردارن دیگه، باهوش هم هستن. ما که نمیتونیم بگیم فقط ما باهوشیم، نه کلاهبرداران باهوشن. شما الان در زندان رو وا کنید 99%شون باهوشن. میاد نگاه میکنه، بازار رو نگاه میکنه، میره میگه من تریدرم. همونطوری که الان داری میبینی، همه لینکدینشو وا میکنه، همه اطلاعاتشو پاک میکنه، هیچ کس هم بهش ایراد نمیگیره، به خاطر اینکه اصلا اون آدمایی که این جیبشون رو زده اصلا یه وجه دیگه از جامعه بودن که الان هیچ وقت هم رسانه نداشتن. شما هیچ وقت ایران اینترنشنال نمیبینی در مورد اینا صحبت کنه، صبح تا شب قالیباف. خب ببین چرا نمیاد در مورد اینا صحبت کنه؟ اون یه قصه دیگه است، اگه خواستی من برات بگم، ولی خلاصش اینه، بار حقوقی داره. مبارزه به روش ارزان قیمت. ارزون قیمت ترین مبارزه اینه که تو الان جمهوری اسلامی رو بزنی. نمیگه اگه نخوای برگردی ایران ها، اگه میخوای برگردی آره هزینه زیاد، ولی الان برای من بی هزینه ترین کار اینه که فوش بدم به جمهوری اسلامی. این بی هزینه ترین کار، هیچ پرونده هم برام باز نمیکنه. یه جایی مینویسن که آقا این کارو کرده که من اگه دفعه بعد رفتم ایران، تو ایران درگیرم کنم. همین دیگه، نه پرونده‌ای خواهم داشت، نه وکیلی باید بره جواب بده، نه تو آمریکا میان دنبالم، این خبرا نیست. خیلی همه چی خوب چیده شده. و بازم حرفمو در ادامه صحبت تو بهت بگم آرش، من با وجودی که خیلی دلم خونه، مالباخته‌ها بهم خیلی فوش میدن. ببین من وقتی یه شبکه کلاهبردار در موردش صحبت میکنم هنوز نابود نشده، یعنی من زمانی میام که هنوز نابود نشده. آدما دارن سود میکنن، وقتی من میام شروع میکنن به من فوش دادن، فوش رکیکا، که تو چرا داری مثلا به آدم بزرگوار ما توهین میکنی. این میره تا زمانی که اون یه جیب اینا رو بزنه در بره، که حالا تو کیس آدم نه ها، تو کیسای دیگه مثلا همین قزوین. حالا که رفت دوباره میان به من فوش میدن، خیلی هاشون نه همشون، که تو اگر نمیگفتی ما داشتیم سود میکردیم، تو خراب کردی این کسب و کارو. این یه کسب و کار واقعی بود، این ترید میکرد. هر چی ما توضیح میدیم آقا این تریدی وجود نداره. میخوام بهت بگم که با وجودی که من خیلی دلم خونه از دست این آدمایی که داریم بهشون هشدار میدیم، خیلی ها میان از وباموس سوء استفاده حالا مسئول نمیذارم سوء استفاده میکنن که فقط به پولشون برسن و بعدم میرن، اصلا براشون مهم نیست که توی مسئولیت اجتماعی هم داری عزیز. تو اگر الان مال باخته مثلا 10 میلیون مال باخته بودی، به واسطه‌ای که اومدی تو وباموز اون پولتو داده که تو دیگه نیایی تو وباموز، تو الان 10 میلیون تو گرفتی، تموم دیگه برات مهم نیست بعد تو چه کسایی جیبشون زده میشه. با وجودی که دلم خونه آرش، ولی اینجا رو باید یه ذره مخالفت کنم که نمیتونیم بگیم مردم بدن. نه اینجوری نیست واقعا، تا زمانی که این سیستمه داره اینجوری کار میکنه. نه من نگاه همین نیست که مردم بدن، همچین حرفی رو که نمیزنم. وقتی محل امن برای سرمایه گذاری ندارن و وضعیت اقتصادی اینقدر خرابه و چاره نداره، در اسرع وقت میبینه به بانک رو میترسه بره پولشو بذاره که پس فردا بانک ورشکست نشه. اصلا از اون اگه نترسه پولشو بره بذاره تو بانک، واقعیت اینه که یه جوری ریال داره بی ارزش میشه که بانک 3 برابر اینم به شما سود بده بازم در ضرری. هیچ محل امنی برای سرمایه گذاری نیست. استارتاپ میخوای راه بندازی درد سر داری، اونم که حالا خودش بعدن تا داستانهای خودشو در حالا بهش میپردازیم. خب قاعدتا درگیری همچین مسائلی میشه، ولی دیگه یه جایی رو به من حق بده. من نمیتونم بپذیرم. من لایواتو دیدم، اون باغ پول چی بود؟ اون کسی که هدش بود. یه وقت آخه شما گول اینو بخوری دیگه اینو از من قبول کن دیگه، یه ذره رو خودت کار نکردی. وقتی شما گول داریوش شمابادی رو میخوری که با بیل خودش رو بلند میکنه رو زمین، آقا قبول کن اینو از من نمیشه. حالا اگه یه مقداری روش کلاهبرداری
حداقل شکل و شمایلش تکنولوژیک باشه. خب باشه، میگم توی اون موج اولی که دارن همه پکیج ترید میفروشن، حالا شما خبر نداری از این که باید اگه پکیجی رو میخری بری قوانینش رو بخونی که آیا این بازگشت حداقل 7 روزه رو داره یا نه، این خودش خلاف قانونه. آیا شما میخونی اینو میگیری؟ آیا شما میدونی اینو میگیری؟ حالا اون میگم خیلی دیگه پیچیده ممکنه بکنه برای یه آدمی که صرفا به فکر اینه که بره یه پکیجی بخره، یه سوراخی یا یه در و دیواری یه 2 ریال پول دراره یا $2 به دلار پول دراره. ولی دیگه این که اسم مطرح میشه و بعد پس از این که اسم مطرح میشه اینا دائما خودشون رو ریبرند میکنن، روش کلاهبرداریشون رو عوض میکنن. دیگه مگه میشه شما به یه آدمی که اینجوری کلاهبرداری کرده اعتماد بکنی؟ آره اونورشو میبینم اونورشو میبینم که مسئولیت نیست، اونورشو میبینم که رسانه کار نمیکنه. از رسانه عجیب تر، یعنی اونی که از صدا و سیما در اومده، حالا امروز سوار اسب نیست، حالا من تو کامیونیتی خودمون دارم میگم و پاسخ میخوام برای این، امیدوارم که اینو ببینه آقای زیا. وقتی که از اون از تو صدا و سیما در میاد، بعدن میره توی پلتفرمی هم کانتنت تولید میکنه که به نظر میاد رگولاتوری بالا سرش نیست مگر اینکه بعدش هدف ویژه‌ای داشته باشه، باز بلند میشه میره دبی با آدمی گفتگو میکنه که تبلیغ قمار کرده و یک کلمه حرف نمیزنه، یک کلمه سوال نمیپرسه. آره اینا رو منم میبینم، ولی یک بخشی از اینا آزارم میده. یک بخشی از جامعه به نظر من اونقدری که باید سواد کافی داشته باشه رو نداره و من فکر میکنم برای دسترسی به این دانش، اطلاعاتی که تو اینترنت هست برای بخشی از جامعه کار میکنه. یعنی چند سال تو وب آموز داری زحمت میکشی بابت این موضوع که دیگه چجوری باید یکی ببینه یه همچین چیزی رو؟ میفهمم که رسانه کاورت نمیکنه، ولی خیلی برای من عجیبه وقتی با مال باخته گفتگو میکنی. بعد عجیبتر برای من اینه که تو مال باخته داری که سرش به تنش میارزه، یعنی میاد میشینه صحبت میکنه، خب چون متوجه میشی که این احتمالاً تحصیلات آکادمیکی داره، بعد کلاشو کسی برداشته که دیپلم هم نداره. اینا خیلی برای من غریبه. حالا از این موضوعات بگذریم، نمیخوام خیلی ورود بکنم به این مسئله، چون باید حتما جامعه شناس راجع به این موضوع صحبت کنه که اصلا چه گرایشی هست، چی باعث این اتفاقات میشه. از اینا بگذریم. یکم میخوام برم ورود بکنم به زندگی خودت. زندگی به عنوان یک افشاگر جرایم سایبری چه شکلیه؟ یکم برامون تعریفش کن ببینیم. ببین آرشان، من کارم افشاگری نیست، فقط این که ما مستند میکنیم، یعنی یه جرمی که داره اتفاق میفته رو ما وسطش میرسیم همون موقع که داره اتفاق میفته معمولاً و مستندش میکنیم. این مستندات به چه دردی میخوره؟ به این که حالا بعداً اگر مالباخته ها بخوان میتونن به این مستندات ارجاع بدن. مثلا تو پرونده بادران هنوز که هنوزه اینا دارن تلاش میکنن که مستندات حذف شه، یا مثلا تو پرونده شکری ساز این تمام تلاشش رو میکنه که ما این مستندات رو حذف کنیم. اومده آمریکا از من شکایت کرده، یعنی پرونده‌های قضایی که تو ایران برای من باز شده که ما همه هم رفتیم دادگاه، اینا همه به کنار. ما الان کیسایی داریم که تو آمریکا هم تلاش میکنن به من فشار بیارن. حالا قبلیا که در حد تهدید بوده، ولی الان که یکی دیگه رسما رفته از من شکایت کرده. حالا میخوام بهت بگم که ببین ابزارهای متنوعی اینا دارن برای اینکه تو رو سرکوب کنن، که خب اولیش رو گفتم دیگه، اولیش اینه و ساده ترینش اینه که تو رو وصل کنن به یه جناح سیاسی. یعنی یکی از دلایلی که من معمولا نظر سیاسی نمیدم، حالا اگه بدم هم حتما تذکر میدم که این نظر خیلی مهمی هم نیست، چون بالاخره هممون ناراضیم از وضعیت کشور دیگه. به خاطر اینکه اینا تا داخل کشور دارن فساد میکنن، برای اینکه تو رو سرکوب کنن یکی از راهاش اینه که بگن این یارو معانده. بیا ببین رفته وی او ای. مثلا من یه بار رفتم وی او ای، این اسکرین شات من یه بار رفتم وی او ای و تا حالا 1000 بار پخش شده این ور اون ور به عنوان سندی برای اینکه جورجندی برانداز. حالا اینا هم دردای جمهوری اسلامی ها، درد من نیست که جمهوری اسلامی به این آفت گرفتار شده، به این آفت این که انقلابی و برانداز و فلان، و در صورتی که خب اینا هممون مردم یک کشوریم دیگه. قرار بوده تو بتونی از همه ما استفاده کنی، کشور بهتری بسازی، و اینا اینکه هی دسته‌بندی داره این وسط شکل میگیره، مشکل توئه، مشکل من نیست.
اولین کار و ساده ترین کار اینه دیگه که تو رو وصل کنم به یه جناح سیاسی. من اولین باری که در مورد شبکه قمار نوشتم، یک رسانه بانکی بدونی که اسم منو بیاره گفتش که یه بابایی داره از تو آمریکا شبکه پرداخت ایران رو به باجخواهی تهدید میکنه. مثلا تو ببین مثلا من چطوری میتونم از شبکه بانکی کشور باجخواهی کنم؟ این خودش یه طنز تلخه واسه یه کشور 85 میلیونی. قدم بعدی اینه که تو رو میکشونن تو چرخدنده‌های دادگاه. یعنی تو اگه در دسترس باشی، اینا دارم راهی فعلا قانونیشو میگم ها. اول گفتگویی که با هم داشتیم بهت گفتم که قوه قضاییه دقیقا معکوس عمل میکنه. یعنی قوه قضاییه که قرار بوده حق تو رو بگیره، اصلا سیاسی رو ولش کنه. تو فضای سیاسی اصلا فرض کنیم یه قوه قضاییه است که مشکل سیاسی هم ما باش نداریم، همه چیز هم خوبه. این قوه قضاییه دقیقاً معکوس عمل میکنه توی برخورد با آنهایی که یه گروهایی رو ناراحت میکنن به واسطه‌ای که روشنگری میکنن. من شو افشاگری نمیذارم، کاری که من میکنم روشنگریه، به خاطر اینکه من چیز پنهانی رو به شما نمیدم. کل وب آموزو ببینی هیچ اطلاعات محرمانه نیست. اینم دلیل امنیتی داره ها. یکی از دلایلی که دستگاه امنیتی رو تحریک نکنه یا مثلا بدونن که ما اصلا دنبال کثافتکاریای اونا نیستیم، نه به خاطر ترس، به خاطر اینکه من آدمایی که با وب آموز تعامل داشته باشن راحت تر باشن. چون ما بچه ایران هم هستن، علاقمندن، میان تو وب آموز فعالیت میکنن. لذا چیز محرمانه شما نمیبینی، نامه محرمانه، نمیدونم یه سند محرمانه، اینا رو نمیبینی. ما فقط همونایی که هست و محرمانه نیست و کنار هم میچینیم میکنیم یه مطلب، میگیم این آدم داره کلاهبرداری میکنه. مثلا تو کیس آدم مرادی هم دیدی دیگه، لینکدینش رو نشونتون میدیم، میگه آقا مثلا 4 سال پیش این بابا این بوده لینکدینش، الان اینه. راحت شما میتونید تشخیص بدید که با یه کلاهبردار طرفی. میان تو رو ازت شکایت حقوقی میکنن، ایرادی هم نداره، شما میتونی از هر کسی شکایت حقوقی کنی. ایراده کجا شروع میشه؟ ایراده اونجا شروع میشه که اون بابا پول داره، وقت داره، حوصله داره، احتمالاً پاسپورت فاسد هم داره، ما این کیسا رو داریم ها، و تو رو هی درگیرت میکنه. هی تو باید بری راهروهای دادگاه جواب پس بدی، هی باید بری یا اینجوری شده. اشکالی هم نداره، تا اینجاش اشکالی نداره. اشکاله اونجا شروع میشه که تو به راحتی محکوم میشی، بخاطر اینکه به یه نفر گفتی کلاهبردار، به راحتی محکومت میکنه. قاضی هم درست میگه، اصلا میگه تو چرا قبل از اینکه من بهش بگم کلاهبردار بهش گفتی کلاهبردار؟ خیلی خوب آقای جمهوری اسلامی، بگو ما بهش چی بگیم؟ من یه آدمی که داره کلاهبرداری میکنه مثلا قزوین 9 سال داره کلاهبرداری میکنه، من کارشناس جرایم سایبری بهش چی بگم که تو ناراحت نشی؟ نمیدونی چی باید بهش بگی. ما بهش میگیم کلاهبردار، باز مردم گوش نمیکنن، میرن همچنان دنبال میکنن قصه رو. بهش چی باید بگیم؟ بگیم آدم بد، آدم خیلی بی تربیت؟ چی باید بهش بگیم؟ هیچ چیزی برای گفتن وجود نداره. ما شدیدترین حالتش هم میریم جلو، قاضی محکوم میکنه. حالا میگن تو قوانین یه راههایی وجود داره که بعد از اینکه اون محاکمه شد شما بری اون پروندت که محکوم شدی بابت اینکه به یکی گفتی کلاهبردار رو بری اونجا تبرئه بشی. خب ببین چقدر اینا وقت و انرژی میبره. قشنگ یه تیم حقوقی میخواد، میلیون ها دلار پول میخواد. الان همین وب آموز، البته مردم لطف کردن پول، بخش عمده از این پولو دادن، ولی و البته ما وکیلی که داریم باش کار میکنیم، با دوستانی که وکلایی که داریم کار میکنیم، خیلی هاشون دارن واقعا ایثار میکنن، یعنی رایگان داره کمک میکنه به ما. ولی همونا هم یه جایی که ما مجبور شدیم هزینه سفر بدیم، فلان بدیم، بالاخره این پول دیگه. اون آدم پول کلاهبرداری داره، ما پول کارگری رو باید بریزیم این وسط بدیم. قوه قضاییه دقیقاً داره معکوس عمل میکنه. البته آقایون در قوه قضاییه و در کشور ادعای مبارزه با فساد دارن. خب تو این مبارزه با فسادی که من توش نمیتونم در مورد یه آدمی صحبت کنم و قاضی اصلا براش مهم نیست که من چی دارم میگم، فقط براش مهمه که من چرا گفتم به این کلاهبردار، به اسناد اصلا توجهی نمیکنه. خب من چجوری دارم مبارزه میکنم؟ شما 2 تا پرونده برای تو ایران تشکیل بشه، سومیش میتونه بندازت زندان، بگه این 2 تا سابقه نشر اکاذیب داشته، جرمش نشر اکاذیبه، اولی 6 میلیون 12 میلیون، بعدش هم 2 سال زندان.
میندازت 2 سال زندان راحت. یعنی شما 3 تا پرونده کلاهبرداری تو ایران رو بیای مستند کنی، هر 3 تاشون برن از تو شکایت کنن، تو زندانی. سومی میندازه 2 سال میندازت زندان. من یه چیزی بهت بگم، اصلا شاید به اماموز باید بری ببینی، شاید نمیدونستی. ما یه آدمی توی تهران 3 متر اونور بانک مرکزی داشت کلاهبرداری میکرد، توی صرافی رمزرز یه توکنی آورده بود بالا و داشت کلاهبرداری میکرد، آقای سینا استبی. ما داشتیم داد میزدیم که این کلاهبرداره، اینم سندش فلان و اینا به یه دلایلی بعدن طرفو بازداشت کردن قبل از اینکه بازداشتش کنن. ولی این رفته بود از من شکایت کرده بود توی دادگاهی در بادرود. حالا نه من بادرودیم نه خودش بادرودیه. علت این که میبرن تو دادگاه ویژه به خاطر اینکه اونجا آدم دارن، یعنی اونجا یه سری آدم دارن، یه فسادی فلانی چیزی میتونن به تو فشار بیارن. پرونده‌ای برای من تشکیل داد که چرا این جرجندی به من گفته کلاهبردار رو، رفت بادرود برای ما پرونده شکل گرفت و ما هم رفتیم دفاع کنیم. این آدم تو این پروسه که من میرفتم بادرود، یعنی وکیل من میرفت بادرود میومد، این آدمه رو اطلاعات سپاه بازداشت کرد، گرفتنش، از زندان اومد بیرون که پول مردم رو بده، در رفت به هر دلیلی. حالا جزئیات پروندهش واسم ول کن. این آدمه از رئیس قوه قضاییه اینقدر مال باخته داشت که رئیس مثلا سخنگوی قوه قضاییه 3-4 بار در مورد پرونده کریپتولند حرف زده. همین الان بزنی کریپتولند قوه قضاییه فقط این بابا میاد بالا. هنوز من دارم تو اون دادگاه به قاضی جواب میدم که چرا به این گفتم کلاهبردار و هنوز من محکومم. آدمی که در رفته از ایران، من هنوز دارم جواب پس میدم. بعد شما میری میبینی که آقای اژه‌ای میگه که ما در راه مبارزه با فساد ذره ای نمیدونم چی نمیکنیم. اصلا یه سیستمایی، ببین یه ادعایی اصلا در اون منطقه، شاید حتی در ترکیه هم ادعایی خیلی بزرگی، مثلا ویسل بلوینگ، سوت زنی. چه سوتی؟ وقتی من بیادب میشم میگم ما تو این سوته دیگه چی کار نکردیم. اصلا نمیبینن. دارم بهت میگم مثلا اون آدمی که مسئولشه، رسانه قوه قضاییه دستش، حتی ما رو فالو نمیکنه. ببین من که چیزی ازم کم نمیشه، ولی این چیزی که دارم الان برای تعریف میکنم وضعیت کشوره. وضعیت ما اینه. اینا گیرشون این نیست که دیتای کمی دارن، دنبال کارشناس میگردن که کاراشونو بکنه، مستند کنه، مطالبه گری کنه. نه، اینا دروغ میگن، واقعا دروغ میگن. چون دیگه وماموز نمونه یه مطالبه گریه، هیچ توهینی هم توش نیست. 8 سال ما داریم. من دارم هر روز فوش میخورم، به من میگن آقا یه 4 تا فوش به اول و آخر نظام بده، فالوورات بیشتر میشن. میگم من اتفاقا میخوام برای تو یه صحنه ای رو شبیه سازی کنم برای اون کسی که از این سیستم دفاع میکنه، که ببینی عزیز من، اولا که تو اگه فیزیک تو منطقه باشی فیزیکی رو حذفت میکنن. ما کیس داریم که رفتن به وکیل 7 چاقو زدن. همین الان هنوز ما یقه‌شو گرفتیم. ما وکیل پرونده رو رفته 7 چاقو بهش زده. اولا که فیزیکی میان سراغت، فیزیکی هم نیان سراغت، این بلاهایی که داری میبینی رو سرت میارن. منو که نمیتونم بندازن زندان، من دادگاه من میرم، حکمم من میگیرن. ولی میخوام به تو نشون بدم که اگر فردا آقای اژه‌ای یه وقت گفتش که ما سیستم سوت زنی رو انداختیم، فارغ از این که اصلا نظر سیاسی من چیه، بدونی که چه بلایی قرار سرت بیاد، با چه دروغی طرفی. آقای اژه‌ای بله این حرفا میزنن، ولی تو عمل میری میبینی که همین قوه قضاییه طرف الان کامنت میذاره زیر پستای وباموس، اظهارنامه قوه قضاییه براش میاد. طرف بلده دیگه، کلاهبرداره، بلد از این ابزارها استفاده کنه. تو یه آدم معمولی هستی، تا لحظه ای که پرونده قضایی برات باز بشه اولا که خالی میکنی، میترسی. آقا شما یه جایی بذار برای حمایت از افرادی که نه افشاگری بلکه دارن فقط روشنگری میکنن. من اصلا افشاگری رو دوست ندارم. شما یه دادگاه پهن کن برای این آدما که اگر یه کلاهبردار رفت از من شکایت کرد، بیاد پرونده رو بخونه، کارشناس مستقل داشته باشه، ببین اگر من واقعا راست گفتم به این بابا،
نه تنها منو تبرئه کنه بلکه بیفته دنبال اون پدر سوخته. اصلا چیزی به اسم مطالبه و مطالبه گری و مبارزه با فساد و اینا اصلا در قاموس جمهوری اسلامی معنی نمیده. هستن آدمایی که دارن تلاششون رو میکنن و با احترام به همشون، حتی اونایی که میگن آقا این کار خود سپاهه این فلان، من اصلا وارد این بازی‌ها نمیشه. با احترام به همه آنهایی که تلاش میکنن این قطاره اسمش وجود داشته باشه، ولی معنی نمیده در جمهوری اسلامی، چون زیرساخت اصلا کشش این بازیه رو نداره. بهت گفتم رسانه ها رو دیگه. شما اگر این کارو بکنید این تیکه خیلی مهمه که تو رو اذیت خواهد کرد. بعدش هم با یه سری آدم باهوش طرفی دیگه. من هی به این باهوش بودن اینا تأکید میکنم. اینا تو داری لونه کفتارشون رو خراب میکنی. تمام تلاششون رو میکنن که جلوی تو رو بگیرن. آدم بفرستن کتکت بزنه، آدم بفرستن چاقو بهت بزنه، آدم بفرستن بندازدت زندان، بازپرس فاسد پیدا کنن. همین الان شما خبر انصاف نیوز رو در مورد یکی از همین شرکتایی که من بهش پرداختم برو بخون. آدما رو اصلا طرف تهرانه، شرکتم اصفهانه، از مشهد برای طرف دادخواست میاد. تا 5 روز هم وقت داری بیای مشهد. آقا این چه کاریه؟ این چه قوه قضاییه؟ بعد میری میبینی اون کلاهبرداره همین دیروز تو دفتر امام جمعه اصفهان رفته ملاقات. خب ببین، نمیتونی بگی که جمهوری اسلامی دوست داره اینها. من اینو نمیتونم دقیق 100% بگم دوست داره، ولی شده این شکلی دیگه. حالا امروز که ما داریم صحبت میکنیم شده اینی که داریم الان میبینیم. حالا این آدما همینجور قدرت میگیرن. تو ترکیه هم همینه، توی نمیدونم کشورهای اطراف هم همین، منطقه کلا این شکلیه. حالا بقیه‌شون هم خیلی وضع بهتری از ما ندارن. ترکیه هم فاسد زیاد داره توش، فساد توش زیاد داره. اینا پول دارن، قلمروشون رو میسازن. پیدا کردن یه پلیس فاسد هم کار سختی نیست. لذا شما در اون منطقه نمیتونی این کارو بکنی. اینو من قول میدم بهت. یعنی اگر تو واقعی باشه مبارزت، یعنی واقعا شما مستند کنی، از دست و پات نلرزه، هدفمند نباشه، فقط یه جا رو تارگت نکنی یا کد ندی. ببین این خیلی مهمه آرش. شما یه وقتی به یه رسانه میرسی میگن این افشاگره. این رسانه رو میری میخونی میبینی داره کد میده توش. امین فردین رو دنبال میکنی یا نه؟ مثلا میگه آقا این شلوارش قرمزه، اون دستش نمیدونم لباسش آستینش قرمزه، پس اینا با هم رابطه جنسی دارن. این به یه جای امنیتی فاسدی وصله، به یه شاخه فاسد امنیتی تو کشور وصله که این اطلاعاتو دارن بهش میدن. ما باید فکر کنیم ببینیم آقا مثلا این خبرنگاری که تو فلان داره این دیتا ها رو میده از کجا میاره؟ چجوریه که اون دیتا ها رو من ندارم تو داری؟ ببین من هرچی تو وبآموز دارم بی سواده. یه آدمیه که اوسینت داره، 20 سالم هست که کار سایبر سکیوریتی میکنه. هر کسی رو تو جای من بذاری همینقدر میتونه محتوا تولید کنه اگر ارقش رو داشته باشه. یعنی سواد، با این سوادی که من دارم همه میتونن همین اطلاعاتو در بیارن. ولی شما جای اون خبرنگار مثلا تو فلان یکی دیگر رو بذاری نمیتونه بره نامه لاریجانی برداری بیاره که. پس باید از اینا فرار کنی، باید از اینا بترسی. اینا یه ذره اینجا اینا با هم فرق میکنه. وبآموز اینجا فرقش با مثلا اون رسانه مشخص میشه. اونا اتفاقی براشون نمیفته چون اونا تحت حمایت همون شبکه‌های فاسدن. هیچ اتفاقی براشون نمیفته. ولی تو اگر بیای یه بنگاهی بزنی، یه دکونی بزنی، بیا من میخوام در مورد مثلا اینفلوئنسرها و فسادشون در ترکیه صحبت کنم، تو دیگه ترکیه نمیتونی بری. به همین سادگی که دارم بهت میگم. همین یک هفته پیش یکی از خبرنگارای ترک، ببین اینا اگه خبر کار میکنن نگران ما مردم ایران نیستن آرش جان. اینا دارن در مورد کشور خودشون صحبت میکنن. یه خبر کار شده، من تو وبآموزم زدم، در رابطه با این که چقدر ساده این شبکه‌های فساد میان ترکیه و اینجا وطن داشت میان، اسمش چیه؟ پاسپورت ترکیه میگیرن. برای اینکه این حالا بحث سیاسی هم تو خودشون دارن دیگه. خبرنگار توضیح داده در مورد شبکه قمار ایرانی که توی ترکیه فعالیت میکردن. بعد حالا دونه دونه توضیح داده که اینا همشون پاسپورت ترکیه گرفتن. اینقدر کشور فاسده که تونستن پول بدن و پاسپورت ترکیه بگیرن.
این خبره برای ترکا کار شده ها، میخواد اون مطالبه داره تو خود ترکیه که بیا بریم این سیستم رو درست کنیم، ولی به ما هم یه خبر بد میده که تو اگه پول داشته باشی میتونی هر فسادی بکنی و اینجوری بهت دارم میگم که این مناطق برای یه همچین کارایی جای امنی نیست. حداقل تا حالا وسوسه هم شدی؟ پیشنهاد وسوسه انگیز بهت دادن؟ آرش ببین یه چیزی رو بهت بگم، اون چیزایی رو که من دارم میبینم من خودم همش رو میتونم راه بندازم. میدونی مثلا یه وقتی مثلا یارو میاد میگه که یه خبرنگاری بود، من شکایتم کردم ازش، اومدم گفتم این خودش باج خواهی از شبکه قمار کرده، این خیلی واژه به کار میره. گفتم بهت خط شناخت این که کی داره باج میگیره کی نمیگیره اینه که جرجندی مطلبو کامل مینویسه، کد نمیده، همینه. اولم مینویسه بعد بهت میگه که اینه، نمیاد اول سراغت بگه آقا میخوام بنویسم فلان، نه همون اول مطلب خوشگلتو مینویسه میذاره تو وب آموز و بعد دیگه تو دیگه گیری با این مطلبه، چون این پاک نمیشه. چیزی تو وب آموز پاک نمیشه، بچه‌ای وب آموز دنبال میکنن میدونن چیزی پاک نمیشه، کدم داده نمیشه. حالا پیشنهادات چی هست؟ پیشنهاداتی که به من میشه اینه که به فلان پروژه دیگه نپرداز. این شده ها، برای من پیشنهادش اومده. یا اون اوایلی که من در مورد قمار صحبت میکردم، چون این شبکه منو نمیشناخت، فرشید امیر شوقی رو من نمیشناختم اون موقع، یکی از گرداننده های همین شبکه است، به من تماس گرفت با من گفتش که آقا ما وب آموز رو همینجوری میخوایم، هیچی هم نمیخواد تو توش تغییر بدی، فقط هر پستی تو بذاری هر دونه شما $2500 به تو پول میدیم. خیلی پول بوده، هنوزم خیلی پوله. بعد مثلا روزی $7,000 میشد در بیاری. گفتم خب من رفتم تو مکالمه باهاش که ببینم این چی میخواد. رفتم تو مکالمه که خب شما چی میخوای؟ تهش فهمیدم که این میگه که یه سری پستاتو تو به یه سری آدما زدی که خیلی دقیق نبوده. گفتم آقا نوکرت هم هستیم، ما اینو درستش میکنیم. من میدونم بله ما دقیق نمیزنیم. من بردمش تو این وادی که ببینم این دقیقاً داره در مورد کدوم پست صحبت میکنه. ببین پستی که براش مهم بود و فوروارد کرد که اینو ادیت کن، پستی بود که من رئیس وقت شاپرک آقای قادری رو محکوم کرده بودم که چرا شبکه پرداخت دست قماره. یعنی این با این که اسم قادری بیاد مشکل داشت. حالا تعجب نمی کنی؟ فکر کن بهش. گرداننده شبکه قمار اون پستی رو برات فرستاد که آقای قادری نامی توی ایران مشغول بود و میخواست اونو ادیت کنی؟ بله، قادری مدیر شاپرک بود، مسئول تمام این درگاهایی که تو دیدی که ما بهش پرداختیم، چون مسئولش بود دیگه. مدیر اصلی شبکه پرداخت ایران تو اون تاریخ آقای قادری بود. گرداننده شبکه قمار نگران آبروی قادری بود. عجیب ترین چیزیه که من میتونستم امروز بشنوم. خدا شاید من تو وب آموز مستند کردم، یعنی مسیجاشو گذاشتم تو وب آموز، عین مسیجی که داده اسکرین شاتش و فوروارد تمام مسیجاشو گذاشتم که ببینن مردم که برای شبکه فساد آبروی مدیر وقت مهمه. حالا دو تا دلیل داره، یا مدیر وقت خودش فاسد درگیره، یعنی دارن بهش پول میدن تطمیعش کردن که اینو ما سندی براش نداریم. نرمال ترین حالتش اینه که آرش اینا با اون مدیره مشکلی نداره، اون مدیره سیستمو استیبل نگه داشته، شعورش هم نداره مثلا که برخورد کنه، پس لذا بهتره بمونه. این حالت منصفانه نیست. من نمیتونم بگم منصفانه است، به نظرم این خوشبینانه ترین حالتشه. خوشبینانه، آره خوشبینانه. این حالت خوشبینانه دو حالت داره دیگه، یا این رفیقشونه نمیخوان اسمش بیاد، یا این که نمیخوان اون سیستم از حالت استیبل در بیاد دیگه. در هر دو حالت هم این آدم حاضر بود هر پستی $2500 پول بده ولی اینو بریم ادیتش کن. ببین حالا این پیشنهادا بوده تا مثلا پیشنهاد $500,000 که این اواخر به من شد که آقا مثلا به فلانی دیگه نپرداز. ببین یه چیزی بهت بگم، من یک بیماری دارم
که این بیماریه دیگه. تو باید این بیماری رو داشته باشی اصلا وارد این فضا بشی. چون اشاره کردم تو مونولوگ. آره آفرین. ببین تو این بیماری رو نداشته باشی اصلا وارد این دردسر نمیشی، چون یه دیوونگی میخواد دیگه. چون مگه دیوونه ای مثلا کشور رو کثافت سر روش ورزشی، تو یه ورشو گرفتی دستت هی داری رگباری میزنی. ببین من خسته نمیشم، میدونم که مفید نیست خیلی اونقدری که باید مفید نیست، به خاطر اینکه اون ور قصه که گاورمنت و جمهوری اسلامی براش مهم نیست، میدونم. و البته دستگاه قضاش هم کار نمیکنه. ولی یه چیزی بهت بگم، من مثلا وب آموز رو 6 ماه پیش بستم و رفتم که به کارام برسم و گفتم واقعا اینور خیلی همه چیزم، همه چراغام خاموش شده به واسطه اینکه خیلی فوکوس کردم رو وب آموز. اینور نتونستم اونجوری که باید رشد کنم و اینا. یه ذره به بچه‌ها گفتم من وب آموز رو میبندم، یه ذره به کارام برسم. البته اون کاری هم که دارم میکنم مرتبط با وب آموزه. حالا من اگر اجازه داشته باشم توضیح بدم. آره حتما اسکم مایندر رو اگه میگی حتما توضیح بده راجبش. اون کاری هم که دارم میکنم یه ذره گنده تره، البته ابزاریه برای شما که میتونی مراقب باشی اون چیزی که تو اینترنت میبینی چقدر واقعیه، که اسمش اسکم مایندر. خود اشاره کردی scamminder.com رو که باز کنی هر مثلا یه SMS برات میاد، توش یه آدرس اینترنته، نمیدونی این چقدر امنه. یا یه نفر میاد میگه من اینجا میخوام سرمایه گذاری کنم، تو نمیدونی چقدر این اعتبار داره، سوادش هم نداری، میری تو اسکم مایندر اون لینک رو میزنی، اون آنالیز میکنه با قدرت AI و یه سری فاکتورهای دیگه که ما گذاشتیم و در نهایت یه نتیجه ای به تو میده که تو از اون نتیجه میتونی بفهمی اصلا این سایت چقدر امنه. و البته دارم میگم این ته دنیا نیست، یعنی شما بازم باید بری تحقیق کنی اگر میخوای سرمایه گذاری کنی، اگر میخوای اونقدر اعتماد کنی که اطلاعات محرمانه تو بدی، اطلاعات شخصی تو بدی. ولی از هیچی بهتره، یعنی بالاخره شما یه ابزاری داری که یه بیسی رو به تو میده. حالا این اسکم مایندر یه ذره وقت میخواد، زمان میخواد، من باید ببرم اینجا روش کار کنم، کمپانی رو یه ذره تلاش کنم که مثلا ارتباطات بگیرم اینا. ما 6 ماه پیش به همین دلایلی که بهت گفتم و فکرم کردم که خب اسکم مایندر چون همچنان مفیده برای مردم ایران، پس یه کار بزرگتر بکنیم برای همه مفید باشه. وب آموز رو به بچه‌ها گفتم فعلا متوقفه تا بریم ببینیم چی میشه. علتی که من برگشتم وب آموز به خاطر این بود که یکی از این اراذل اوباش برگشته بود، نمیدونست که ما وب آموز رو داریم میبندیم، برگشته بود به یه دوست مشترکی گفته بود که جورجندی ما $500,000 دونیت میکنیم بهش، باج بهش نمیدیم ولی دونیت میکنیم به وب آموز، دیگه به ما نپردازه. ببین این دیگه به ما نپردازه همانا. و من دیدم که تا این آدم حداقل به یه نتیجه نرسونمش وب آموز همچنان باورجاست. ما دوباره برگشتیم و دوباره به مریضی ادامه دادی ها. اینقدر محکم برگشتیم که الان تو آمریکا از من شکایت کرده با عزت. یعنی این دیگه خیلی پول داره، اینقدر پول داره که از کانادا رفته و آمریکا وکیل گرفته و از من شکایت کرده. ولی حالا ان شاءالله به امید خدا پروندهش رو اینجا ادامه خواهیم داد. خبر خوبیه ها آرش. من ببین همونجوری که بهت گفتم که مریض این چیزا، ببین شما برای اولین بار در تاریخ ایران، من ندیدم حالت دیگه ای، یه پرونده رو همزمان هم تو ایران داری بررسی میکنی هم تو آمریکا. فرصت خوبی برای مقایسه است این. آفرین. اگه برسه به دادگاه، چون هنوز که مشخص نیست، اگه بره تو دادگاه یه اتفاق خوب داره برای آدمایی که وب آموز رو دنبال میکنن میفته. یه کیس مشابه رو 2 کشور، 2 دستگاه قضایی 2 کشور دارن بررسی میکنن و شما تفاوتش رو خواهید دید. من نمیدونم چی میشه، اصلا ممکنه اینجا خیلی برخورد بدتری بکنن، نمیدونم. من که تو دادگاه اینجا کاری نیستم، قطعا دیگه اینو حتما همه بهش واقفن. ولی خب فرقش اینه که محمد تو دادگاه اونجا اونم کاری نیست. آفرین. اینو دیگه مطمئنم، من دیگه مطمئنم که اون بازپرسی که آدما رو میکشون مشهد و اونی که میبره اصفهان کتک میزنه به آدما هم دیگه اینجا وجود نداره. پس دیگه حالا برای خود منم جذابه که این کیسه ادامه پیدا کنه. البته باید ایشون هنوز دیگه کم خرج کنه تا کیسه ادامه پیدا کنه. من خوشحالم که اگر ادامه پیدا کنه. حالا برای اینکه جمع بندی کنم حرفی که بهت زدم و اینه که آرش کار ساده ای نیست، ولی اون آدمی که این کارو میکنه هر کی که هست
اینقدر توانایی داره که جیب تو رو همونقدر بزنه. نه از اون بهتر فکر می‌کنم تو موقعیت خیلی مناسبی داری برای اینکه توکن بیاری بالا و خیلی راحت کلاهبرداری کنی. آره میفهمم کار چی میگی. 15 دقیقه است. ببین کار 15 دقیقه است. الان پویا مختاری توکن وطن رو ساخته. فکر می‌کنیم مثلا ما بلد نیستیم؟ ما مثلا دستمون اینجوریه یا سوادش رو نداریم یا تکنیکالی بلد نیستیم یا هوشش رو نداریم؟ نه. پس دلیلی نداره من برم به پویا مختاری بگم بیا به من باج بده وقتی من میتونم همه اون پول جیب تو رو بذارم تو جیبم. دلیلی نداره برم با یه شیاد کلاهبردار دیگه دیل کنم که تو بیا پول بده، بعد حالا اونم یه سند از من داشته باشه که هر وقت خواست علیه من استفاده کنه. خب من همین الان میتونم جیب تو رو جوری بزنم که تو حتی نفهمی من کی بودم، یعنی اصلا این آدم پشت این پروژه کی بوده. همونطوری که الان خیلی از مردم ایران تو پروژه‌های میرن سرمایه گذاری میکنن که حتی مالکش نمیدونن کیه. همین آخرین موضوعی که ما بررسی کردیم آیکس بروکر کیه؟ این تمام اینفلوئنسرها دوباره دارن تبلیغ میکنن، از امین فردین بگیر تا ساسی مانکن و این اراذل اوباشی که فقط به پول اسپانسر فکر میکنن و براشون اصلا مردم مهم نیستن. جواب اینه که الان از همون ساسی مانکن بپرس آقا این پروژه مال کیه؟ میگه یه علی آقایی به ما پول داد ما داریم تبلیغ میکنن. حتی مالکش رو نمیدونن، در صورتی که دارن یه بروکر تبلیغ میکنن. ببین راه اندازی بروکر در امریکا میتونه مثل یه بمب اتم باشه. کل آمریکا رو شخم بزنی 5 تا بروکر پیدا نمیکنی. چرا؟ به خاطر اینکه میدونن چه خطری داره. میدونن که طرف که شما توی بروکرش ترید میکنی میتونه 1000 جور بلا سر تو بیاره که پول تو از دستت بگیره. تمومه. حالا همین الان که من دارم با تو صحبت میکنم، همونایی که تا دیروز قمار تبلیغ میکردن الان دارن بروکر تبلیغ میکنن یا دارن توکن میکنن تو پاچه مردم. چرا؟ به خاطر اینکه این فضای تبلیغ شده، غبارآلوده، مردم سواد کمی دارن. به قول تو نکته خوبی هم اشاره کردی، راهی واسه سرمایه گذاری ندارن، پولشون داره بی ارزش میشه، دارن میان اینوری. حالا به من بگو ما چطوری میتونیم جلو اینا وایسیم وقتی خود جمهوری اسلامی هم براش مهم نیست؟ خیلی کار سخته، خیلی کار سخته. تو الان نبین وب آموز یه ذره آب افتاده زیر پوستش، بچه‌ها لطف دارن دنبال میکنن، شماها لطف دارید پروموت میکنید. الانو نبین، برو لایوهای منو قدیم ببین، کلا مثلا ما با 100 نفر حرف میزدیم. اون موقعی که آقا میری میرفت با پویا مختاری فقط 16,000 کال لایوش آدم توش بود. ما داشتیم توی کانال 2000 نفره در رابطه با کاری که آقا میری کرده حرف میزدیم. برای آقا میری هم مهم نبود. رسانه بسیار رسانه کوچیکی داریم ما همین الانشم. متاسفانه آدما تا جیبشون رو نزنن وب آموز رو پیدا نمیکنن. یعنی میره جیبشو که زدن میگه سرچ میکنه تو گوگل میرسه به وب آموز، میاد پیش ما، فکر میکنه من میتونم کاری براش بکنم. من چیکار میتونم برات بکنم؟ تازه الانم که میاد پیش ما نمیاد به ما دونیت کنه که این رسانه بزرگتر بشه یا مثلا اطلاعات وب آموز رو شیر کنه. نه، فقط میاد ببینه ما میتونیم کمکش. فکر میکنه مثلا اومده کلانتری شعبه 13. ببین این بحث رسانه، خودت الان دیگه داری کار رسانه میکنی، میدونی بسیار موضوع مهمیه. همونطوری که بهت گفتم قوه قضاییه داره موتورش معکوس کار میکنه، رسانه هم دارن معکوس کار میکنن. یه نکتهش رو، یه تیکش رو بهت گفتم. من نمونه برات بیارم که BBC خبرش رو پاک کرده. آرش گریه باید بکنیم با مردم. ببین واقعا در توان ما نیست یه سری کارا. مثلا ملت میگن آقا طرف اینجا یه ادعایی میکنه، تو BBC تو نمیتونی جمع کنی، تو به ایران اینترنشنال نمیتونی فشار بیاری، تو اینور دنیا طرف دزدی کرده جیب مردم رو زده، اومده اینور دنیا داره میخونه، بازم میری تو کنسرتش گریه میکنی. تو اصلا در توان شماها نیست مبارزه با یه سیستمی به اسم جمهوری اسلامی. نمیتونی تشخیص به شادمهر عقیلی رو هنوز داری میری تو کنسرتش، اصلا برات مهم نیست شادمهر عقیلی داره جیب مردم ایرانی میزنه، میرین تو کنسرتش دارید گریه هم میکنید. خیلی گیر داریم ما. اینا البته بازم دارم میگم سمت مردم نیست، سمت رسانه هاست. 24 ساعت ایران اینترنشنال داره مطلب تولید میکنه. یه خط ایران اینترنشنال به شادمهر عقیلی تذکر نمیده، یه خط.
به رادیو جوان نمیگه آی رادیو جوان این شبکه قمار ایران اصلا مال سپاهه، تو چرا داری از تو آمریکا بهش سرویس میدی؟ میدونی چرا؟ چون اینا هم با هم رفیقن، اینا تا همین آمریکام دیگه. اینا با اجازت وقتی چهارشنبه سوری میشه دیجی رادیو جوان میاد، ما با بچه اینترنشنال میریم میرقصیم. دیوانن برن به هم دیگه فوش بدن اینجا لونه هم دیگه خراب کنن، این کارو نمیکنن. من یه مثال بزنم برات، این خیلی مثال دردناکیه که من دارم میزنم. یه شبکه بزرگی توی ترکیه ایرانی جیب مردم ایران رو 14 سال میزدن با همین روش های پانزی و توکن و کوفت و زهرمار، با تکنیک های مخصص اینترنتی. نه اینا قبل از اینکه اصلا اینترنت خیلی گسترده بشه اینا با روش های نتورک جیب مردم میزدن، همین گولد کوستی و اینا، مثل همونا نتورک یه چیزی رو میکردن تو پاچه مردم بدبخت. ترکیه با اینا برخورد میکنه با نتورکشون، چون توی ترکیه هم داشتن کار میکردن و مشتری داشتن، اینا رو بازداشت میکنه. جعفر جعفری فرار میکنه میاد آمریکا، بابک هم فرار میکنه میاد آمریکا، پدرش و داداشش و اینا تو ترکیه بازداشت میشن. پلیس ترکیه یه مطلب میده بیرون، اسامی اینا رو نتورکی با چارت نشون میده، میگه جعفر جعفری این بالا بود، بابک اینجا بود، این پایین. به نظر تو وقتی پلیس ترکیه در رابطه با یه شبکه ایرانی کلاهبردار با اسم و رسم با شکل توضیح داده، رسانه‌های ایران باید بترکه دیگه، چون اینا جیب مردم ایرانو میزدن. اینا در از جیب مردم ترکیه رو خیلی نمیزدن، تازه شروع کرده بودن جیب ترکا رو بزنن. قاعدتا باید الان تو اگر به فارسی بزنی سید جعفر جعفری پر عکسشو ببینی توی ایران. بعد از این مکالمه‌ای که با هم داریم برو سرچ کن اگه پیدا کردی. حالا چه اتفاقی افتاد؟ مرداد فرهمند که ما تو کلاب هاست هم دیدیمش باش صحبت کردیم، میره یه گزارشی کار میکنه روی گزارش ترکیه ها، نه که خودشون برن کار کنن. ببین ما نداریم خبرنگاری که خودش بره مستند کنه، بره تو شاخ اینا رو خبر CNN ترک میرن در رابطه با جعفر جعفری و شبکه یونیفانس کار میکنن، میذارن تو BBC. امروز اگر تو BBC پیداش کردی به منم نشون بده، پاک شده از تو BBC. آی فرهمند رو من پیدا کردم، گفتم آی فرهمند چرا خبرتون پاک شده؟ گفت یه بار حقوقی داشت، مشکل حقوقی داشت که تصویر یکی اونجا بود که نباید باشه. یک دونه خبر کار نشده توی رسانه‌های خارج از کشور از جعفر جعفری. الان سورا ما رو گنده لس آنجلس داره زندگی میکنه، جیب مردم ایران رو زده. بعد ما میخوایم بریم آخوندا رو بندازیم کجا؟ موضوع اینه که آقا تو یا میخوای بری جا یارو بشینی و همون کثافتی که اون یارو داره پهن میکنه تو پهن کنی، یا مشکلت با اینه که اون داره کثافت میکنه، کدومشه؟ اگر مشکلت کثافته، خب عزیز من زورت به داخل ایران نمیرسه ولی تو داری آمریکا زندگی میکنی، چطوری زورت به جعفر جعفری هم نمیرسه؟ چرا یه دونه از این رسانه‌های با غیرتی که تو آمریکا هستن و از صبح تا شب دارن براندازی میکنن یه دونهشون به جعفر جعفری نپرداخت؟ تازه نمیخواد به وب آموز رفرنس بدن. آرش برن به CNN ترک رفرنس بدن، برن به پلیس ترکیه رفرنس بدن، برن به حریت رفرنس بدن. اصلا به وب آموز نمیخوام شما رفرنس بدین که وب آموز رو بایکوت میکنن و کاملا عامدانه وب آموز رو بایکوت میکنن. محمد من یه چالش اینجا باید دارم. ببین میفهمم که ممکنه این انتظار اخلاقی منطقی باشه، چون من تو لایوات هم دیدم که راجع به این موضوع صحبت میکنی. میفهمم که این ممکنه انتظار اخلاقی منطقی باشه، ولی ببین داخل کشور خود پوزیسیون که وضعیتش اینه، هیچ اصلا نه توانشو داره، نه ابزارشو داره، نه انگیزهشو داره، نه اصلا همیتشو داره، هیچی، ولش کن. ولی وظیفش رو داره ها. این دوتا با هم فرق میکنن. ببین مسئله اینه که داخل هم ابزارش هست هم وظیفه داره که این کار رو بکنه. ولی شما از اون اپوزیسیونه، از اون رسانه اپوزیسیونه، از خود اپوزیسیونه میشه انتظار اخلاقی این رو داشت، ولی اون هم در پاسخ میگه من دنبال اینم که برم حکومت رو بگیرم خودم عدل رو برقرار بکنم و اگه هزینه ای هم بخواد بکنه صرف یه همچین چیزی نمیکنه. یعنی 1000 تا هزینه به زعم خودش واجب تر داره. و یه نکته‌ای که باید بهش توجه کرد اینه که زمانی اون اپوزیسیون دنبال سرمایه اجتماعی باید بگرده که نیاز به سرمایه اجتماعی داشته باشه. الان وقتی داخل کشور خود پوزیسیون
حاکمیت کشور الان سرمایه اجتماعی نداره، زور میزنه با هر جور تریکی برای انتخاب ریاست جمهوری زیر 50% آدم میاد، برای انتخاب مجلسش یه نفر با 3% آرا میشه نماینده مجلس. اون اپوزیسیون چه نیازی داره به سرمایه اجتماعی که بخواد یه همچین فعالیتی هم خیرخواهانه حتی بکنه؟ بنابراین یه تفاوتی این بین هست، این که شما میتونی از اونور انتظار اخلاقی داشته باشی، ولی اون انتظاری که اونور میره با انتظاری که از داخل میره خیلی فرق میکنه. داخل ابزارشو داره و وسیلهشو داره. حالا رد نوتیسی که صادر میکنه رو کسی بهش اهمیت نمیده، ولی ابزار صادر کردنش رو داره. میدونی چی میگم؟ این به نظر من اینا رو تو یه ترازو نمیشه قرار داد، ولی به حق میدم که انتظار داشته باشی، چون به ویژه حالا نه فقط در رسانه، ما خارج از ایران ایرانیایی داریم که متمول هستن و کمترین انتظاری که میره اینه که خب حداقل اگر دغدغه مردم رو توی ایران دارن دونیت کنن به پروژه. من خواهش میکنم از بیننده خودم، به ما نمیخواد دونیت کنید ولی به وب آموز دونیت بکنید، چون خیلی مهمه. کاری که انجام میدی یک نفره کار مشکلیه. هر یه شکایتی که برات توی ایران میاد، من درک میکنم که وکیل باید بره رسیدگی بکنه، خودت نیستی اونجا، اگه تو آمریکا بیان این کارو بکنن، این دغدغه ها رو داری، درکت میکنم. ولی میدونی من نمیتونم انتظار اخلاقی که شما از بیرون داری رو با وظیفه‌ای که حاکمیت داخل داره یه مدل بدونم. ببین آرش، با احترام به همه آنهایی که سالم کار میکنن، ولی این نقده به رسانه ها وارده، خیلی پررنگم وارده، به خاطر اینکه ببین الان تو با یه خبرنگار داخل کشور که صحبت کنی میگه آقا بار حقوقی داره فلانه، ما نمیتونیم، آقا این که حکم نداره، ما زیر فشاریم، آقا من از دیروز 3 تا تلفن از پرایوت نامبر داشت. توجیه میکنه دیگه، هیچ میای بیرون کشور میبینی که این که دیگه مشکل حقوقی نداره، که این آدمه هم که باهاش حرف میزنه میگه آقا این انگلیسه ها، اما شکایت حقوقی میکنه. خب بابا گذاشتید سر کار ملتو دیگه. شاید 1% این حرف درست باشه، ولی واقعیت اینه که ما همه قدمون کوتاست. فکر نکن ما خیلی خودمون هم آدم قد بلندی هستیم. نه، من که الان جلوت نشستم آرش 8 ساله دارم وب آموزو دنبال میبرم جلو. من به واسطه یه خبر 2 خبر به تو نمیگم که رسانه ها بایکوتت میکنن، رسانه ها رفیق بازن، همه دنبال اینن که تو اول باشون رفیق بشی، بعد که رفیق شدی مطمئن شدن که دیگه باشون دوستی، بعد بیان سراغ. نه، این خبرها نیست. خیلی از این تجربه ها من داشتم که دارم بهت میگم به هیچ عنوان وارد پرونده ای که 1% احتمال میده بار حقوقی داره وارد نمیشه. داخل کشورم همینه. داخل کشور البته برای من مهمتره، درست میگی. آره من داخل کشور برای مهمتره. من چیکار دارم ایران اینترنشنال چیکار میکنه؟ پولشو که من نمیدم، ولی داخل کشور خیلی های اینا ما داریم پولشون رو میدیم، ایرنا رو ما داریم پولشون میدیم، نمیدونم ایسنا رو ما داریم پولشون میدیم. مثال میزنم. رسانه داخل کشور الان یه بهانه‌ای داره به اسم دستگاه ناظر، همونان که میان بیرون میشن دوباره رسانه خارج کشور دیگه. اینا که دیگه اینور خلق نمیشن، همونان از کشور رفتن به هر دلیلی اومدن اینور رسانه زدن. اینجا هم همینه. من دارم بهت میگم آره، من هدفم این نیست که وب آموز رفرنس بدن و اصلا وب آموز مهم نیست اینقدر برا من. مهم اینه که من دارم محیط رو دارم میبینم. یه وقتی دارم بهت میگم وقتی CNN ترک داره به ترکی در رابطه با شبکه ایرانی حرف میزنه، خود ما نمیتونیم بنویسیم، این یعنی ما قدمون کوتاست دیگه. این یعنی ما یه گیری داریم. الان شما کل رسانه‌های انقلابی رو بگردی، اونام در مورد اینا ننوشتن. همین موضوع قمار نص سریع قرآن دیگه. خب پس باید خیلی بهش میپرداختن، ولی همین الان سایت پویا مختاری رو باز کن، درگاه پرداخت ریالی داره، ولی براشون موی سر مهمه. شما از صبح تا شب میبینی مسیح علی نژاد براشون مهمه، ولی جعفر جعفری براشون مهم نیست. طرف 5 بیلیون دلار جیب مردم ایران رو زده، فرد 1 دونه رسانه بهش تا نپرداخته. چرا؟ حالا 1 دونه که نه، بیشتر اونقدی نیست، اونقدی که دارن به مسیح علی نژاد میپردازن نیست. چرا؟ به خاطر اینکه این داره جایی رو میزنه که آقایون دوست ندارن.
تو دعوای سیاسی هن با هم دیگه. مردم براشون مهم نیست. هر کدومشون ادعا کنه که نگران مردمه دروغ گفته. حالا من با اپوزیسیون کاری ندارم چون اینا که مسئول نیستن به قول تو، پس نمیتونیم یقه اینا رو بگیریم، ولی داخل کشور میشه یقهشون رو راحت گرفت. دروغ میگن. محمد سرسخت ترین کیسی که باهاش سرپنجه شدی کی بوده یا کیه؟ ببین سرسخت ترینش همین ماکان آریا پارسا میثم شکری سازه. دلیلش هم اینه که مشخصا این آدم در بدنه جمهوری اسلامی فساد کرده و آدم داره، یعنی اونقدر فساد کرده که باش برخورد کنن، ولی میبینی باش برخورد نمیکنن. علتش هم همون فساد درون سیستمی جمهوری اسلامیه و خب میلیون ها دلار پولم داره در میاره، خدماتی هم که داره میده اون شبکه فساد خیلی دوست داره اون خدماتو. مثلا مدیران فاسدی که درس نخوندن این دکترشون میکنه. یه سری مدارکی از نماینده‌های مجلس هم در اومد که گویی بله ما اولین باری که ما این شبکه رو مستند کردیم لیست 488 آدم در اومد که از این مدرک دکترا گرفته بودن با یه دانشگاه جعلی در امریکا. دارم بهت میگم این خیلی اعتماد به نفسش بالاست، واسه این دارم بهت میگم. یعنی این آدم یه دانشگاهی رو در امریکا جعل کرده و تو همین امریکا اومده از من شکایت کرده که تو چرا گفتی این جعلیه. خیلی اعتماد به نفسش بالاست و من عاشق این روزام یعنی خودم خیلی هیجان زدم که ببینم واقعا این قاضی چی میخواد به این بگه اگه بره دادگاه. البته یه نکته به تو بگم، اینا یه پوینتی دارن که اینو میدونه شکری ساز، اونم اینه که هزینه دادگاه در امریکا بسیار بالاست. مثلا من همین الان برای اینکه یه نامه فقط وکیل بزنه $3,000 پول دادم که بچه‌ها لطف کردن. تا الان فکر میکنم تقریبا $1,800 از این پول دونیت شده. ولی ببین مثلا خب با این دونیت ها تو نمیتونی بری دادگاه در امریکا، باید جیب خرج کنی. طرف مقابلت $100,000 خرج کرده، تو باید حداقل $70,000 خرج کنی. برای آمریکایی‌ها مهم نیست که بیان از تو دفاع کنن این یه اتفاقیه تو میدل ایست افتاده، اصلا براشون 2000 مهم نیست. ولی تو باید یه جماعتی از مردم ایران رو به عنوان ساپورت داشته باشی که بتونی این پوله رو راحت در بیاری و کلاهبرداره نگه که من میتونم نفس اینو تو دادگاه بگیرم به واسطه که اصلا پول نداره بیاد تو دادگاه دفاع کنه. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ ولی متاسفانه این شکلیه. من حالا خدا رو شکر از جیب زن و بچه‌م میتونم در بیارم و این پولو تأمین کنم ولی دارم از جیب زن و بچه‌م میدم. کاش یه روزی برسه که اگر این اتفاق برای یکی میفته اونقدر جامعه هوادار داشته باشه که بتونه تمام این هزینه‌ها رو اونا بدن و این یه سیگنال خیلی واضحه به اون دستگاه فاسدی که داره از این حمایت میکنه و به خود این آدم که تو درسته که داری جیب ما رو میزنی ولی ما یادمون نمیره تو رو. من 10,000 مثلا دونر دارم که دارن دونیت میکنن به باموز و اینا 10,000 تا دنبالتن. تو ممکنه امروز پول در بیاری 5 سال بعد چی کار میکنی؟ 10 سال بعد چی کار میکنی؟ این 10,000 تا این اسناد رو هی دست به دست خواهند کرد تا یه روزی تو بالاخره در یه دادگاه ساله‌ای محاکمه بشی. ولی خب این اتفاق نمیفته. یعنی متاسفانه این بحث دونیت کردن، فرهنگ دونیت واقعا نیست در ما، نه در بقیه نیست، در من هست، در خود منم نبود و هنوزم خیلی نیست. یه روزی مثلا من توی امریکا که شما میای این صفحاتو زیاد میبینی، تو ایران نمیبینی به خاطر اینکه اصلا شما نمیتونی دونیت کنی. من خیلی ویکی‌پدیا استفاده میکردم یا archive.org. یه روزی این سایت رو باز کردم دیدم که بالاش نوشته که ما سرورامون نیاز به دونیت دارن. بعد پیشتم که خودم دارم صبح زود شب به ملت میگم دونیت کنید. بعد این صفحه رو میبینم هی میبندمش و دیدم که من خودم به اون بیماری گرفتارم، من خودم مصرف کننده این سرویسم و حاضر نیستم $5 دونیت کنم، در صورتی که همه میدونن تو آمریکا مثلا $10 $20 پولی نیست. یه رستوران میریم یه $200 پول باید بدی. و دیگه رفتم و دونیت کردم و این دونیت هم همیشگی کردم. بودم هر ماه من این سرویس چون دارم استفاده میکنم دونیت کنم. ولی ما نداریم این فرهنگو و این جالبه، نه تنها نداریم بلکه یه سری آدم میتونن علیه تو ازش استفاده کنن. مثلا یه زمانی جوک ترکی مثلا بامزه بود، هنوزم بامزه است، ولی
دیگه خیلی زشته که من مثلا بگم آرش بیا یه جوک ترکی برات تعریف کنم. این فرهنگ جا افتاده که آقا مثلا با قوم نمیشه اینجوری یه قومی رو مسخره کرد و باش خندید، مگر اینکه خودش بگه. مثلا یه ترک بیاد با لهجه خودش یه جوک تعریف کنه همه میخندن، ولی تو نمیتونی با لهجه ترکا یه جماعتی رو مسخره کنی. یه زمانی بامزه بود، الان دیگه بامزه هم نیست، چون دیگه این دانشه رو ما کسب کردیم. تو دونیت هم همینه. من هنوز که هنوزه خیلی جدی میگن آقا این گداییه. مثلا آقا میری برگشت گفت آقا تو داری دونیت میگیری، انگار که مثلا من دارم مثلا دزدی میکنم. مثلا من نمیدونم این چرا جام نمیفته محمد. یعنی من جدی میگم یه بخشی از مخاطبات تو ایران هم فقط اینجوریه جدن. اصلا احساس میکنن کسی که داره یه کاری براشون میکنه نوکر زرخریدشونه. جدی دارم میگم. یعنی هنرمند میره موزیک تولید میکنه، کارگردان فیلم درست میکنه و در انتها اینو تولید میکنه برای اینکه بفروشدش، برای اینکه تو سینما اکران شه، برای اینکه تو فلان پلتفرم اکران بشه. به سادگی دکمه دانلود رو میزنن و هر چیزی رو از هر جا که دلشون میخواد دانلود میکنن بدون اینکه مبلغی براش بپردازن و اصلا احساس نمیکنن که این چیزی شبیه به دزدیه. یا اگر یک رسانه مستقل داره یه کار جدی میکنه که خب اگر حمایت نشه که خب باید بره واسه به منبع قدرتی، حالا چه اونوره چه چپه چه راسته چه بالاست چه پایین، بالاخره باید منافع اونو تأمین بکنه. اونو میتونه مستقل کار بکنه، ادعای استقلال بکنه، دهنش باز باشه، حرفشو بزنه، فعالیتشو بکنه که از سمت مردم ساپورت بشه و وصل به هیچ قدرتی نشه که بعدن هم بشه بهش انگ زد. و خیلی برای من عجیبه که این هنوز تو ما جا نیفتاده. ببین آرش، البته اگر بچهای مثلا یه لول پایینتر جوانتر رو دنبال کنی توی توییچ و این ور اون ور خبر خوبیه. آره برای گیمرها ولی خیلی خوبه. آره گیمرها میبینم که این فرهنگ توشون جا افتاده کاملا. آره آفرین. همین دونیت و اینا خیلی جا افتاده، ساپورت میکنن همدیگه رو. همه لایواشون یه دونه دونیتی ورداره و من میبینم دونیت میکنن. خبر خوبیه. حالا احتمالاً یه سری از مشکلاتی که نسلای ما داشت و اینا دیگه ندارن. خبر خوبیه. من بعد از اینکه این بچه‌ها رو دیدم که چقدر باهوشن و چقدر اصلا یه گیرایی که ما داشتیم و اینا اصلا ندارن، توی دنیای دیگه و تو دنیای خوبی هم هستن و تو دنیای برخلاف آن چیزی که خیلی‌ها میگن. من الان دارم میبینمشون اصلا اینقدر اینا باهوشن و به راحتی هم مثل ما فریب نمیخورن و دارم میبینم که دونیت هم راحت میکنن و کسی هم به کسی فوش نمیده و به کسی هم انگو اینجوری نمیزنن و اینا خبر خوبیه دیگه. حالا باید ببینیم در آینده چی میشه. ولی هر کسی که تولید محتوا میکنه به نظر من این وظیفه رو داره که اینو هی بگه. میدونی حتی اگه به این پول لازم نیاز نداره. من یه زمانی اصلا چی شد که ما شروع کردیم دونیت گرفتن، اصلا با همین بحث شروع شد. مثلا دونیت نمیگرفتم تو وب آموز، با یکی از بچه‌ها بحث کردیم دیدیم که راست میگه. اصلا اون حرفش درست بود. میگه اصلا مهم نیست که تو لازم داری یا لازم نداری، مهم اینه که تو باید یه ارتباط بجز شیر کردن اطلاعات با کاربرات داشته باشی که اون هیچ راهی جز دونیت کردن نیست. اصلا مهم نیست چقدر دونیت میکنن، چون واقعا نمیدونم. هر کی آمریکا زندگی میکنه میدونه. مثلا من الان بچه‌ها دارن لطف میکنن $1000 ماهیانه به من دونیت میکنن. رقم بالایی است نسبت به پروژه ایرانی. رقم قابل توجهی است. 1000 رو نمیدونم خورده ای. ولی همه میدونن تو آمریکا این پولی نیست که تو باش بتونی زندگی کنی. یعنی هزینه زندگی خیلی بیشتره. ولی این حسی که تو باید تو این کاتگوری باشی، یعنی باید این کار بکنی، به مخاطبت بگی، توضیح بدی، تفسیرشو بیاری که چرا دونیت. اگه تو همین حرفی که تو زدی، اگه تو پولشو ندی یا این یارو داره ایثار میکنه که ایثار هم یه زمانی داره دیگه، میره تا بمیره، یا اینکه یکی دیگه داره پولشو میده، حالت دیگه ای نداره دیگه. ببین من نمیخوام ارزش گذاری کنم. چرا تو اینستاگرام تو اینا رو بیشتر میبینی؟ تو اینستاگرام طرف مثلا هندونه میزده تو سرش 1 میلیون فالوور داره. همین آدم بگه به من دونیت کنید کسی بهش پول نمیده، ولی میشونن هندونه زدن تو سرش رو نگاه میکنن. این مجبوره بره اسپانسر بیاره. اسپانسرش کیه؟ شبکه قماره دیگه. اسپانسرش کریپتوه، یه نمیدونم یه توکن جعلیه.
بعد اون موقع ما میایم یقه‌شو میگیریم بهش میگیم کلاهبردار. البته که حقش ما بهش بگیم کلاهبردارها، ولی واقعیت اینه که اون آدمه نمیتونه به مخاطبش اعتماد کنه و از اونا پول بگیره، راهی هم براش وجود نداره و این چرخه همینجور ادامه پیدا میکنه. برای این ازت پرسیدم سرسخت‌ترین آدمی که باش سرپنجه شدی کیه؟ که گفتی ماکان آریا پارساس. برای اینکه از دوربین فیوز یه جمله بهش بگی. آخرین حرفی که زده بود این بود که من هر روز قوی تر میشم. از اینجا من البته اینو قبلا بهش گفتم، میدونه، بازم میگم. ببین من تا زمانی که من هستم تلاش میکنم، تا زمانی که هستم، یعنی تو این کره خاکی نفس میکشم، تلاش میکنم که بازوی بلند عدالت رو برسونم به تو. حالا ممکنه نتونم، یعنی خدا بهم عمر کافی نده. ببین آرش، من نمیتونم بپذیرم که تو ما هممون داریم زندگی میکنیم. موضوع از این منظر برای من شاید یه ذره مهم شده، یه ذره بیشتر از حالت عادی مهم شده، به خاطر اینکه حس میکنم آن چیزی رو که جمهوری اسلامی از ما گرفت، یعنی اون چیزی که من حقشو داشتم که تو اون کشور به عنوان یه انسان داشته باشم رو، تو تمام آن بدیهایی رو که ما بهش اسمشو بدی گذاشتیم و جمهوری اسلامی نذاشت که ما زندگی کنیم، از همش استفاده کردی که زندگی خوب برای خودت بسازی. و ما نخواهیم گذاشت که آب خوش از گلوت پایین بره. اینو نخواهیم گذاشت، نه به این واسطه که ما ابزار ویژه‌ای داریم، ما به واسطه اینکه یادآوری میکنیم. تو نمیتونی آدم‌ها، نه فقط شکریساز، آدم‌هایی که تو وب‌آموز میان آرش، من این گارانتی رو بهشون میکنم که نمیتونن برن با پولای مردم 5 سال بعد یه آدم دیگه بشن. چون کلاهبردارا این کارو میکنن ها. پولو دزدی کرده، کلاهبرداری کرده 4-5 سال، بعد میره میشه یهو مثلا تریدر. نمیشه. این اتفاق نمیفته. ولی فعلا وب‌آموز همین یه دونه است. حرفم به این آدم اینه که شاید نمیدونی که من چقدر سرسختم تو کارم، ولی خب فکر میکنم 5 ساله که خودت تعجب کردی که من چرا ولت نمیکنم. جواب این که من تو رو ول نمیکنم، من نمیخوام آرش احساسی حرف بزنم، جوابش اینه: باید بری یه آدرس قبری بهت میدم توی سراسیاب کرمان. اینو اولین بار دارم میگم آرش، نمیخوام واقعا احساسی حرف بزنم، جوابش اینجاست. باید بری سراسیاب کرمان، یه قبر رو بهت میگم، میری میبینی یه آدمی اونجا خاک شده که اون آدم 2 بچه داشت و فقط به خاطر اینکه از اون کشور دفاع کنه 2 چرخش هم فروخت و رفت و الان اونجا خوابیده. جوابش اونجاست. من نمیذارم تو در بری. حالا تمام جمهوری اسلامی رو هم به خط کنی، اینور تمام قوه قضاییه آمریکا رو هم به خط کنی، ترامپ هم به خط کنی، تو در نمیری. من هستم. یعنی دیگه فقط من نباید باشم. موضوع واقعا شخصی نیست. همین غیرت رو نمیگم این غیرت اسم شاکاش، همین درد و مسئولین مملکت ما داشتن، همونایی که رفیقاشون رفتن و مردن به خاطر مردم، ادعاشو دارن میکنن. اینقدر بی غیرت نبودن که مملکت رو اینجوری رها کنن که اینا از اون مملکت پول در بیارن. اونی که 7 نسل کارگر بوده و کارمند بوده و نمیدونم کارخونه دار بوده، امروز بیکاره. امروز تمام اون بیزنس ها دست این اراذل باش. امروز کار مملکت به اونجا رسیده که برن بابک زنجانی رو تو زندان بکشن بیاد بیرون، براشون بشه دوباره کارآفرین. اصلا خون باد گریه کرد. در قاموس جمهوری اسلامی حرفا رو زدم و اصلا براندازی رو ول کن. ولی آیا بعدش درست میشه یا نه نمیدونم آرش. اینا برن درست میشه یا نه به خدا نمیدونم. اینا برن که نه ما بردیمشون نه براندازا بردنشون. اینا اگه برن اینا خودشون رفتن یا یکی دیگه از قدرت فراتر از ما اینا رو برده. زور ما نمیرسه. خیلی ما قد کوتاهیم. حالا آیا بعدش ما قد کوتاها میتونیم جای بهتری درست کنیم؟ نمیدونم. به عنوان پرسش آخر، دلت تنگ شده که برگردی ایران؟ آرش، من هنوز ایرانم متاسفانه. حالا نمیتونم بگم متاسفانه، ولی نمیتونم از ایران دل بکنم و احساسی هم هست برام این بحثه. یعنی آمریکا جای خیلی خوبیه. من جزو آدمای خوششانسم که آمریکایی‌ها بهم اجازه دادن تو آمریکا زندگی کنم. ازشون همیشه تشکر کردم و میکنم.
بالاخره یه جای امن بهم دادن. شما باید تو شرایط این باشی که از کشور رو ترک کنی تا بفهمی که اگر یه جای امنی پیدا کردی چقدر اون مردم به تو لطف کردن. من این لطفو میفهمم ولی واقعیت اینه که آرش من آمریکایی نیستم، نمیتونم من باشم. من یه روزی به مثلا این تلویزیونای خارج از ایران رو میدیدم آرش، مثلا میدیم یارو سرهنگه مثلا لباس نظامی تنش کرده هنوز داره میگه من نمیدونم فوش میده به این آخونده و اینا و برنامه میساز. من اینا رو مسخره میکردم یه روزی، مثلا بودم میخندیدیم، جوک به عنوان جوک دست به دست میکردیم میخند. ببین اون واقعا دلش با ایران بود. اون اگه میگفت من همه دونم و هنوز نبستم راست میگفت. کی میدونه اون آدم اصلا آدم بدی بود. انقلاب شد مجبور شد بره، این داشت خدمت میکرد به مملکت. انقلاب شد همشون داشتن اعدام میکردن، این بدبخت هم مجبور شد بره. اون آدم هیچ وقت از آمریکا لذت نخواهد برد، همونطوری که من نخواهم برد. آمریکاست کشور خوبیه، مردم خوبی داره، جای خوبیه برای زندگی، ولی من نمیتونم از این کشور لذت ببرم، حداقل به اندازه یه آمریکایی یا به اندازه یه آدمی که تایم مناسبی اومده. این درد با مهاجرا همیشه هست، فقط هم شامل جورجندی نیست. هر مهاجری که مجبور شده کشورش رو ترک کنه، مجبور شده ها به هر دلیلی، این آدم هیچ وقت اونجایی نمیشه و همیشه دلش با ایرانه، همیشه داره به ایران فکر میکنه، همیشه فکر میکنه کاش یه فرصتی بشه که بتونه برگرده به ایران. و برای من این فرصت همینجور بدتر و بدتر هم شده. یعنی من یه روزی اگر من که اومدم مثلا پروندم تموم شده بود، من فقط نمیخواستم تو ایران باشم دیگه، یعنی حالم دیگه از این فضاها داشت به هم میخورد، از این وضعیت جمهوری اسلامی و این مدل برخوردشون داشت حالم به هم میخورد. من روزی که اومدم پرونده نداشتم. امروز که من دارم با تو صحبت میکنم من ترکیه هم نمیتونم برم دیگه، چه برسه به ایران. یعنی من خودم یه کاری کردم که دیگه منطقه ممنوع شدم. من خیلی برام سخته که کلاهبرداری نکنم ها. باور کن اینقدر ساده است، اینقدرم پول توشه، خودت اصلا میمونی یه وقتایی که چرا تو این کارو نمی‌کنی. داریم در مورد مثلا چند بیلیون دلار پول صحبت می‌کنیم، کار ساده، بسیار کار ساده. ولی موضوع اینه که جورجندی اگر این خیانت رو بکنه آرش به 2 تا پرچم خیانت کرده. یکیش که خب کلاهبرداری کرده، یکیش اینه که تو این آدمو فکر می‌کردی مبارز جرایم سایبریه دیگه. تلاش میکنم تا زمانی که هستم این خیانت رو نکنم. ایران خوب میشناسم، مردم ایران خوب میشناسم و فکر میکنم که یه راهی پیدا کردم که مفیده واسه یه بخشی از مردم ایران و البته به منم انگیزه میده، به منم اعتبار میده. این خیلی خوبه که اسم من میاد و آدما تشکر میکنن، آدما بهم اعتبار میدن. شما از این دنیا چی میخوای مگه؟ و فکرم نمی کنم که من سوس شده باشم تو این راهه. یه ذره سخته به خاطر اینکه من باید همزمان اینور هم پول در بیارم، کار کنم. من باور کن آرش حتی دوردشم رفتم وایسادم و دلیوری کردم، اشکالی نداره، باید پول در بیاری دیگه، تعارف که نداریم، باید بری پول در بیاری. ولی میخوام بهت بگم که ارقم و انرژیم کم نشده. خسته شدم ها، ناامید شدم ها، ولی انرژیم کم نشده. اتفاقا وقتی که طرف مقابلم هی زور میزنه من انرژیم بیشتر میشه. مثلا تو باور نمیکنی از وقتی که این تو آمریکا از من شکایت کرده من انرژیم 10 برابر شده و انشالله که ادامه میدیم با قدرت. سپاس از محبتت که بعد از مدت‌ها که داشتم سخت تلاش میکردم که بهت برسم دعوت فیوز رو پذیرفتی. امیدوارم که مخاطب هم اهمیت بده به اندازه کافی به کاری که میکنی. میدونم که البته کامیونیتی دور خود جمع کردی، میدونم که آدمای پیگیر کارت هستن، میدونم که خب داره به دونیت میشه، ولی درکم میکنم که این مبالغی که راجع به صحبت کردی با اینکه کامیونیتی دارن بهت محبت میکنن که اینو دونیت میکنن، ولی این ارقام بیشتر به شوخی شبیه برای کسی که تو آمریکا زندگی میکنه و ممکنه درگیر زد و خوردهای دادگاهی بشه. درک میکنم که چقدر ممکنه دشوار باشه. از مخاطب خودمون هم درخواست میکنم که اگر دنبالت نمیکنه دنبالت کنه منبع، چون یکی از نگرانی‌های من که باها تماسم گرفتم و ازت درخواست کردم که بیای تو فیوز صحبت بکنه این بود که آدما بعد از اینکه کلاشون برداشته میشه به رجوع میکنن و پیدات میکنن و چقدر خوبه که قبل از اینکه این اتفاق بیفته بهت بر بخورن و پیدات بکنن و خب
باعث باشه این پرچمی که بلند کردی جلوگیری بکنه از اینکه کلاهشون برداشته بشه. من خیلی ازت سپاسگزارم، خیلی برات احترام قائلم، کار دشواری میکنی، ولی من به نیابت از مخاطب خودم حداقل ازت تشکر میکنم بابت کاری که میکنی. اگر موضوعی بود که من نپرسیدم و میخوای بهش بپردازی میشنوم. خیلی ممنون. فکر میکنم تقریبا همه موضوعات مهم رو در مورد صحبت کردیم. من بازم تشکر میکنم از دعوتت، خیلی با ارزش بود. عذرخواهی میکنم که من نمیتونم همه مسیجا رو به موقع جواب بدم و بخونم، چون یه آدمم دیگه، یه نفرم. البته بچه‌ای هستن که کمک میکنن، لطف میکنن، رایگان دارن به وبآموز کمک میکنن، ولی من مسیجا رو خودم میخونم و یه ذره به خاطر همین یه ذره زمان میبره به همه مسیجا جواب بدم. همه مسیجا مهمن و دردناک، بخشیشون دردناک، مالباختهایی که طرف مثلا عکس بچه‌شو برای من میفرسته رو تخت که من پولم رفته، چیکار میتونم بکنم؟ یعنی من خودم غم و غصه‌ام یه طرف، غم و غصه‌های مردمم یه طرف، کاری از دستم بر نمیاد جز اینکه یقه اون کلاهبردارتون رو جوری بگیرم که نفسش جوری گرفته بشه که خودتون جیگرتون حال بیاد. ولی اگه من بتونم این حس خوبو بدم، برای خودم هم انرژی، این مسیجا رو میگیرم و بعضی وقتا مسیج میگیرم که آدما اینو بهم میگن. دمتون گرم که دعوت کردی و همه بچه‌ای که دارن میبینن. بدونید که کامنتاتون خیلی با ارزشه، نه حتما تشکر کردن، نقد و من خیلی دوست دارم. هر جا که فکر میکنید میشه بهترش کرد که با همین تایم و زمانی که داریم بهتر بشه، من خوشحال میشم بشنوم. دمتم گرم، ممنون ازت. سپاس از محبتت. امیدوارم شما هم لذت برده باشید از این بحث. باز هم در انتها روی این موضوع تاکید میکنم که لطفاً اگر دستتون میرسه، به ویژه اگر بیرون از ایران هستید، به فعالینی که براتون مهمن، به تولید کننده محتوایی که بهش علاقه‌مندید، دونیت کنید. این معنیش این نیست که اون تولید کننده محتوا، اون فعال مبارز حوزه جرایم سایبری داره از شما درخواست میکنه و داره گدایی میکنه. او زحمت میکشه و اگر نتونه این هزینه رو فراهم بکنه برای کار بسیار مهمی که میکنه، یا باید کارش رو رها بکنه یا بالاخره باید یک نقطه پایانی در انتهای این کار بذاره و خب عملا شکست رو بپذیره، و یا باید وصل بشه به نهادهای قدرتی که خب ممکنه اولویتاشو تغییر بده. بنابراین درخواست من از مخاطبم اینه که به آدم‌هایی که براتون مهمن و شما سرمایه اجتماعیشون هستید اونقدری کمک بکنید و اونقدری استقلال بدید که با استقلال کارشون رو ادامه بدن. اپیزود بعدی فیوز رو هم از دست ندید. به زودی. بدرود.